دسته دلار میگرفتن دستشون اینجوری تکون میدادن، میخوای مثل من پولدار شی، نمیدونم انقدر در ماه در بیاری، بیا من بهت یاد بدم فلان کارو بکن. اگر میخوام برم تو این صف قرار بگیرم باید چیزی شبیه به اینا بشم. هی ما میرفتیم با مدیریت صحبت میکردیم، حقوق افزایش میدادیم، 6 ماه نمیشد، باز دوباره اتفاقی میافتاد، دلار میرفت بالا، بعد ما گفتیم 2 ساعت رفتیم صحبت کردیم، تازه حقوق رو بردیم بالا. اسیر شدن همه واقعا برای این تعداد لایک ها و کامنت ها و انگار همه چیز کمی شده، کیفی نیست دیگه. طرف توی اینستاگرام از همین ویدیوی کوتاه گذاشته، اونور 700,000 نفر دنبالش میکنن، بعد میاد تو یوتیوب همون کار رو انجام میده، بازدید ویدیو به 1000 تا نمیرسه. وضعیت یوتیوب فارسی رو کلا الان چطور می‌بینی؟ از چه نظر؟ کمیتشو گفتی، کیفیتشو بگو. اینستاگرام وارد زندگی ملت شد، ولی یوتیوب قبل از اینکه ما اصلا اینترنتی داشته باشیم که شما بتونی 5 دقیقه ویدیو با کیفیت 360p آپلود بکنی فیلتر شد. نمیدونم چرا اون موقع فیلترش کردن، نمیدونم چون با اون وضعیت اینترنت اصلا نمیشه دیدش اصلا. 170,000 تا سابسکرایبر دارم ولی 4 نفر حامی دارم، ماهی $8. هیتر داری؟ خب میره رو مخ آدم، هیچکی نیستش بگه که من هیتر رو مخم نمیره، اصلا برام مهم نیست. برای منم مهمه، هنوزم بعد از این همه سال مثلا طرف میاد میگه آقا خیلی معذرت میخوام چقدر زیر میزنی. خب ویدیوی قدیمی رو نگاه میکنم زیادی کش داشت، بلد نبودم، خب میپذیرم، اینو میپذیرم، سعی میکنم که اینو درستش کنم. حالا ادبیاتش بد بوده این رو گفته. با همه مهمونایی که یه جوری به تکنولوژی وصل میشن، این یه سوال واحد رو میپرسم: از هوش مصنوعی اگر به خودآگاهی برسه میترسی؟ من همیشه وقتی میخوام مهمون دعوت بکنم به فیوز، همیشه اول به مخاطب فیوز فکر میکنم، اینکه گفتگوم با اون مهمون چی میتونه بهش اضافه بکنه. ولی برای دعوت از تو یه دلیل شخصی دارم و دلم میخواد همین ابتدای گفتگوم بیانش بکنم، اینکه اصلا اگه من اینجا نشستم و 3.5 سال پیش من تقریبا یوتیوب رو شروع کردم توی کانال دیگه‌ای به نام پرژن پوئتری که اونم هنوز سر جاش هست، کارش ادامه پیدا کرده، و وقتی که تصمیم گرفتم این کارو بکنم، به ویژه اون موقع که هیچ محتوای آموزشی نبود، خب مثل هر آدم دیگه‌ای رفتم سرچ بکنم ببینم من چی میتونم پیدا کنم. انبوهی از کانتنت های انگلیسی و بین اونها یک کانتنت فارسی بروز پیدا کردم که شما بودی. و دلیل این که الان من اینجام و دارم باهات گفتگو میکنم، اولین دلیلش اینه. من دلیل شخصی دارم، البته میدونم مخاطبان اونم از این گفتگو استفاده خواهند کرد، ولی میخواستم من به نمایندگی از خیلیای دیگه که شاید به دسترسی نداشته باشن ازت تشکر بکنم بابت اینکه سهم بسزایی در کامیونیتی یوتیوب فارسی داری. خیلی‌ها رو به این کامیونیتی اضافه کردی که نفعش برای هم است. سپاس از محبتت که دعوت منو پذیرفتی. امیرعباس عزیز، بایوگرافی تو دلم میخواد یه مقداری بهش بپردازیم، ولی میدونم تو گفتگوهای دیگه‌ای هم بیانش کردی و کسی اگر اهل یوتیوب بوده باشه کمابیش آشنا هست، ولی خیلی کوتاه بهش بپردازیم که اصلا چی شد از که یه طراح وبسایت سوق پیدا کرد به آموزش یوتیوب. خب اول سلام کنم خدمت بیننده‌های برنامه‌تون، بعد از اون بریم سراغ معرفی خودم. من امیرعباس هستم، امیرعباس عبدالعلی. کارم هم طراحی و توسعه وبسایت بود. برای مدت خیلی زیادی، تقریبا از سال 2003 2004 من شروع کردم کار طراحی توسعه وب انجام دادن و حقیقتش هم رشته تحصیلی هیچ ربطی به این قضیه نداشت. من رشته تحصیلیم زبان انگلیسیه، هم برای مقطع لیسانس هم ارشدم جفتش زبانه، ولی خب از تو همون سالهای دانشگاه آشنا شدم با طراحی توسعه وب. و حالا بخوام بگم خیلی مختصر، بخوام بگم چی شد اومدم تو یوتیوب، من از سالها پیش خیلی دوست داشتم چیزایی که بلدم رو به بقیه آموزش بدم و همیشه دنبال این بودم که این مجموعه آموزشی داشته باشم. چندین بار سعی کردم برای اینکه این مجموعه آموزشی رو بسازم، ولی متاسفانه موفقیت آمیز نبود. شراکت داشتم با دوستانم، ولی خب اون چیزی که می‌خواستم نرسید. آخر سر تصمیم گرفتم خودم انجامش بدم، ولی خب بالاخره شما اگه بخوای سایت آموزشی داشته باشی، دوره‌ای داشته باشی برای فروش، باید بتونی خودت پرزنت بکنی. و داشتم فکر می‌کردم که خب من چجوری خودم تبلیغ کنم، من که پولی ندارم که بتونم خودم رو تبلیغ بکنم. گفتم خب چی بهتر از یوتیوب. اون موقع تو یوتیوب فارسی به جرئت میتونم بگم کسی نبود که به شکل جدی آموزش بده تو هر حوزه‌ای. تعداد آموزش‌ها بسیار کم و بسیار پراکنده بود
و من همون موقعشم تحقیق کردم که برم این کار رو انجام بدم یا نه. همه گفتن که نرو، یوتیوب به درد نمیخوره، کسی اونجا نیستش که اصلا بیاد ویدیوهاتو ببینه، وقتتو تلف میکنی و اینجور چیزها. ولی نمیدونم، شاید به خاطر اینکه خودم سالها از یوتیوب استفاده میکنم، قبل از اینکه اصلا بیام یوتیوبر بشم خودم یوتیوب انگلیسی رو میدیدم. به همین خاطر شروع کردم به ضبط ویدیو. یعنی قبل از که حالا بخوام ویدیو ضبط کنم اول رفتم کلی تحقیق کردم در موردش که تو این پلتفرم چجوری میشه فعالیت کرد. کلی فیلم دیدم در موردش رو خود یوتیوب و یه کتابی بود مال بچهای think میدیا هست به اسم یوتیوب سیکرت. آره اونو من رفتم کیندل رو نصب کردم. تو ایران هم شما میتونی از این گیفت کارت آمازون بگیری. یه دونه از اونها گرفتم، شارژ کردم و کتاب خریدم، شروع کردم خوندن کتاب. اونو تموم کردم و بعد گفتم خب من ویدیو ضبط میکنم اینجا میذارم ببینم چی میشه. و شروع کردم با ویدیوهای طراحی توسعه وب، شروع کردم ویدیو گذاشتن که این بشه ویترین کار من. بعد من بیام چیکار بکنم؟ دوره آموزشی داشته باشم، یه سایتی درست کنم بذارم اونجا و دوره‌ام بفروشم. بعد که خود رفتیم جلو دیدم که علاقه مردم به مبحثی که من بهش تخصص منه، من براش ویدیو ضبط میکنم، علاقه ندارن. بیشتر سوال میکنن که چجوری ویدیو ضبط کردی، حالا این ویدیو رو که ضبط کردی چجوری آپلود کردی به یوتیوب، چجوری کانال ساختی. حقیقت چه اول عصبی میکرد که چرا اینا رو میپرسن، من دارم آموزش طراحی توسعه وب میدم. ولی یه دفعه جرقه‌ای زد نکنه خب خیلی دوست دارن یوتیوبر بشن و نمیدونن چجوری این کارو بکنن. خب منم 1 سال حقیقتش تحقیق کرده بودم. من از 1 سال دقیقاً قبل از اینکه کانالم رو اندازی بکنم، تقریبا 2 ماه دیگه من کانالم میشه 6 ساله. من فکر کنم 13 دسامبر سال 2019 کانالم رو راه اندازی کردم اگر اشتباه نکنم، یا 2018 بود یا 2019، ولی 13 دسامبرش یادم تو اون تاریخ دقیقاً راه اندازی کردم. و هیچی دیگه. بعد دیدم که خب خیلی زاره علاقه دارم به مبحث یوتیوب، گفتم خب بیام همین بحث یوتیوب رو چند تا ویدیو ضبط کنم ببینم چی میشه. ضبط کردم، دیدم 7-8 برابر بیشترین بازدیدی که برای محتوای طراحی توسعه وب گرفته بودم بازدید گرفت و همه میومدن سوال میکردن که چجوری کانال بزنیم چیکار بکنیم. هیچی دیگه، شوخی قضیه رفت سمت این که بره تو مبحث یوتیوب. و خب چون همونطور که بهت گفتم 1 سال قبلش کتاب خونده بودم، تحقیق کردم، اطلاعات زیادی در مورد این قضیه داشتم که بتونم بقیه راهنمایی بکنم و همین شد دیگه. بعدش هم الان 6 سال در خدمتتون هستیم و کلا مسیر عوض شد دیگه. تقریبا میشه گفت مسیر عوض شد. یعنی قرار نبود که اینجوری باشه. حقیقتش بخوام هنوزم کار طراحی توسعه وب با آموزش رو دوست دارم، ولی خب الان دیگه همه منو به یوتیوب میشناسن. در کنارش خب وقتی شما کار یوتیوب انجام میدی بعد چیزای دیگه هم یاد بگیری دیگه. ادیت فیلم هستش، ادیت عکس هستش، ادیت صدا هستش، تمام چیزا رو باید یاد بگیری و من رفتم اونا رو هم یاد گرفتم و الان اونها رو هم بلدم و تک و توک آموزششم توی کانال خودم هستش. ولی خب بیشتر در مورد یوتیوب ازم سوال میپرسن. آره مخاطب ممکنه فکر بکنه کار خیلی ساده ایه، ولی نه، شما نه تنها خودتو اسیر کردی، ما رو هم اسیر کردی. کار بسیار دشواریه واقعا، چون زمان بر ادیت باید بکنی، به خیلی چیزا باید فکر بکنی. یعنی کانتنت بخواد یه استاندارد ویژه‌ای داشته باشه اصلا ساده نیست جدا. حالا میپردازیم بهش که چرا این گونه میشه، چرا همه فکر میکنن که انقدر راحت دیده شدن و به هر طریقی ممکن علاقه‌مند به دیده شدن توسط عموم و تایید گرفتن از جامعه باشن. اذیتت میکنه این موضوع، اینکه رفتی تخصص چیز دیگه ای رو کسب کردی و کلی درش رنج کشیدی؟ طراحی وبسایت، طراحی و توسعه وبسایت کار ساده ای نیست واقعا. و خب اونو گذاشتی کنار و الان داری راجع به مباحثی صحبت میکنی که قطعاً نسبت به دانشت خیلی سطحی تره. حقیقتشو بخوای چرا؟ من حالا نمیدونم، از لحاظ ذهنی این کار برام لذت بخشه که برم دنبال یه چیزی که چالشی باشه یادش بگیرم و اینی که بتونی کاری رو انجام بدی که افراد کمی میتونن با اون کیفیت انجامش بدن، از لحاظ ذهنی آدم رو ارضا میکنه. حداقل من اینجوریم. یعنی یه تخصصی کسب بکنی که انجامش سخته واسه همه، حداقل با اون کیفیت سخته. من همیشه اینو دوست داشتم و خب خیلی من اون موقعم که کار طراحی توسعه وب انجام میدادم کتاب زیاد میخوندم. حتی اون موقع مثلا توییترم بودم، بچه‌ها یادشون میاد، بچهای قدیمی، تمام کتابای جدید پیدا میکردم، خودم به بچه‌ها گفتم این کتاب اومده بیا با هم دیگه پول بذاریم کتابو بخریم. بعضی موقع کتاب گروهی میخریدیم یا دوره‌های آموزشی که حالا قیمتش بالا بود و میخریدیم با هم دیگه استفاده میکردیم. یه دفعه
از اون که اومدم آموزش یوتیوب دادم، ببین آموزش یوتیوب واقعیتشو بخوام بگم اصلا کار پیچیده‌ای نیست. یعنی هر کسی میتونه مثلا 2 تا کتاب بخونه، 30-40 ساعت ویدیو ببینه و بیاد همون کار رو انجام بده، همون رو آموزش بده. همین تو انگلیسی هم الان سرچ بکنید صدها هزار کانال شاید پیدا بکنید که همین الان دارن آموزش یوتیوب میدن. به خاطر اینکه واقعا تخصص هست، منتها تخصص عمیقی نیست به نظر من. به همین خاطر نه، از لحاظ ذهنی اگه بخوایم من احساس میکنم یه موقعی مثلا یه کار سطح بالا داشتم انجام میدادم، الان این کار انگار مثل کسی که کامپیوتر بلده و مثلا داره برنامه‌نویسی انجام میده، بعد یه دفعه بیام بگم بیا کلاس ICDL، مثلا بیا ICDL درس بده. یه همچین حسی رو دارم. داره یوتیوب چیزایی که پیشرفته باشه، ولی خب اون چیزای پیشرفتش در مقابل بقیه چیزها به نظر من خیلی حالا بزرگ نیست، یه بخش کوچیکی شاید تخصصی باشه. بنفیت و درآمدش یعنی اونقدی برات فرق میکرد که مجابت کرد که از اون سطح تخصصی که دلت میخواست کار بکنی البته تو ذهن خودت نزول بکنی به جایی که بری یوتیوب آموزش بدی؟ ببین بحث درآمد بحث خیلی مهمیه. احتمال برای خودت هم پیش اومده یه موقعی آدم یه کاری دوست داره انجام بده، درآمدش هم خوب نیست ولی لذت بخش انجام دادنش. آدم دوست داره یه پروژه‌ای انجام بده، یه کاری انجام بده، میگه این مثلا کار دلیه، من اینو انجام میدم به خاطر اینکه برام لذت بخشه. یه سری کارا رو هم بعضی موقع انجام میدی بهش افتخار نمی‌کنی ولی درآمد داره برات. خب یوتیوب نمیتونم بگم کاری هستش که فقط به خاطر درآمدش اومدم سمتش، اصلا کلا آموزش دادن و ضبط ویدیو رو ازش لذت میبرم ولی نه به اندازه کار قبلی که انجام میدادم. روکم بخوام بگم آره از نظر درآمدی من فکر میکنم حداقل 6-7 سال منو جلو انداخته. یعنی همین نقطه که الان هستم از نظر پسنداز اگر کارمند میموندم 7 سال دیگه میرسیدم به همین نقطه‌ای که الان هستم و من نرفتم سمت حالا توسعه دادن سرویسام و اینکه دوره داشته باشم و کارهای مثلا مختلف انجام بدم، سمینار، وبینار، کتاب، این کارا رو انجام ندادم. اگه اون کارا رو انجام میدادم با توجه به اینکه کارم خیلی دیده شد و اول قضیه شاید مثلا میتونستم 15 سال جلو بیفتم به نسبت کار کارمندی. ولی همونطور که بهت گفتم صرفا همینجوری نبود که بگیم فقط چون درآمدش بهتر بود اومدم ایسم. اصلا جرقش هم بخوام روک بگم واسه چی اینجوری شد، من درآمد کارمندی ما بد نبود. من سال 96 تو شرکت که کار میکردم تقریبا 5,700,000 تومان میگرفتم از شرکت. خوب بوده. 96 خوب بوده اینقدر. آره اون موقع دلار 3,600 تومان بود فکر کنم. یعنی همون زمان که دلار 3,600 تومان ما 5,700 میگرفتم که تقریبا شد 1,500-600 دلار من تومان دریافت میکردم همینجا تو ایران. خوب در بوده. کنارش هم پروژه انجام میدادم، یعنی با اون پروژه بعضی موقع 1,800 تا 2,000 دلار تو همین ایران میشد. خیلی خوشحال بودم. ولی بعد که سال 96 اون اتفاقات برجام و پاره شدن برجام و اینجور چیزا اتفاق افتاد، هی ما میرفتیم با مدیریت صحبت میکردیم، حقوق افزایش میدادیم، 6 ماه نمیشد باز دوباره اتفاقی میافتاد، دلار میرفت بالا. بعد ما گفتیم 2 ساعت رفتیم صحبت کردیم تازه حقوق رو بردیم بالا، دوباره باید بریم چونه بزنیم و خیلی این برام ثقیل بود این کار رو انجام دادن که چپ و راست برم تو دفتر مدیریت بگم حقوقم کم، مثلا حقوق من افزایش بدید، نمیدونم اینجوری شده اونجوری شده. سر همین قضیه دنبال این بودم که درآمد ارزی داشته باشم و به این هم فکر می‌کردم و یوتیوب یکی از دلایلش که دیگه خودم صفر چسبیدم بهش که مثلا ببینم از خود یوتیوب هم میشه درآمد کسب کرد این بود که درآمدش دلاری بود. گفتم آره میشه مثلا دوره و اینام داشت ولی اونا بازم ریالیه، اگر این ارزی بشه این برام جذاب‌تره و شاید یکی از دلایلی که خیلی چسبیدم بهش همین بود و شاید یکی از دلایلی که باز میگم 7-8 سال منو جلو انداخت به خاطر همین ارزی بودنش بود. اگه تومان بود این اتفاق نمیافتاد. الان تو همین صحبتی که کردی 2 تا سوال برای من به وجود اومد. یکیشو یه ذره برمیگردم عقب. به من گفتی من دوست دارم چالش تو کارو برم کاری بکنم که خیلی‌ها نمیتونن بکنن. آیا این باعث شده که توی کل این کریرت هی شغل عوض بکنی؟ یعنی هی تخصص عوض بکنی، هی از این کار بری سراغ کاری که خب چون میدونی یه کاری رو شروع میکنی که خیلی‌ها نمیتونن انجامش بدن، کم کم آموزش ها نسبت بهش گسترده تر میشه، خب حالا خیلی‌ها میان انجامش میدن. آیا تو این موقعیت مسیر رو عوض میکنی؟ چون اینجا برای من این چالش به وجود میاد که زمانی که تو شروع کردی به انجام این کار تقریبا هر کی واقعا سرچ میکرد مستقیم میرسید بهت. الان هم ریت 1 هست کاری که میکنی، ریت 1 توی یوتیوب فارسی، ولی دست توش خیلی زیاد شده و خیلی های دیگه هم دارن این کارو میکنن که حالا نقدهای جدی بهش وارده، چون
برخی بدون دانش کافی این کار رو میکنن، ولی دست توش زیاد شده. الان چه حسی داری؟ اینکه الان داری کاری رو میکنی که خب خیلی دیگه دارن میکنن. حقیقتشو بخوای به اینم دارم فکر میکنم که چه کاری میشه انجام داد که کار برجسته تری باشه نسبت به اینکه فقط بیام بشینم جلو دوربین و ویدیو ضبط بکنم. در مورد این قضیه که گفتی کار عوض کردی، نه حقیقتش من سال 2003 2004 که کار طراحی توسعه شروع کردم عوضش نکردم، ولی توی کار خودم همیشه دنبال پیدا کردن تکنولوژی‌های جدید، آپدیت نگه داشتن خودم، پیدا کردن کتاب‌ها و ریسورس‌های جدید، اینجور چیزا بودم. حالا بچه‌ای که قدیم توی این حوزه فعالیت می‌کردن میشناسن، یه سری از دوستان که الان هستن تایید می‌کنن این قضیه که اون موقعم این کار رو انجام میدادم. یعنی خیلی دنبال این قضیه بودم که خودمو بروز نگردم. تو بحث یوتیوبم الان دارم به یه سری چیزا فکر می‌کنم که اگه بتونم یه سری سرویس‌هایی رو راه‌اندازی بکنم که بتونیم کمک بهتری بکنیم به بچه‌ای که می‌خوان یوتیوبر بشن، این رو آره الانم بهش فکر می‌کنم و حتی داشتن کانال‌های غیر از همین کانالی که فعلا دارم برای کارهای دیگه، حتی کانال به زبان انگلیسی و حالا یه سری چیزای دیگه که بهش فکر می‌کنم تواناییشو دارم انجامش بدم. فقط تنها مشکل من اینه که هر کاری میخوام انجام بدم خیلی طول میکشه. من خیلی فکر میکنم تا یه کاری انجام بشه. مثلا کار یوتیوبم واقعا 1 سال کامل من تحقیق کردم تا اولین ویدیومو ضبط کردم. الانم دارم فکر میکنم که یه کانال دیگه یا یه سری فعالیت دیگه باشه، یه خورده طول میکشه، ولی اول آخرش فکر کنم بتونم انجامش بدم یه کار دیگه. به وقتت فکر کن، این بلا رو سر ما آوردی. من اون کانال ورژن پویتری رو زدم جموم شد، یو وسوسه شدم که بیام یه پادکست منم سعی بکنم. البته میدونم بچهای دیگه دارن کار میکنن، ولی پلن منم اینه که توی 3-4 سال آینده تبدیلش بکنم این پادکست رو به ریت 1 پادکست های گفتگو محور ایرانی که بتونیم رقابت بین المللی کنیم، چون با چند زبان زیرنویس ارائهش میدیم. ولی وقت رو چیکار باید بکنم؟ یعنی اصلا واقعا دیگه نمیرسم بخوابم. یعنی الان به من گفتی من میخوام کانال های دیگه هم بزنم، من اینجا 4 ستون بدنم لرزید چون الان دارم تجربهش میکنم. ببین در مورد قضیه وقت، خب حق با شماست، تایم خیلی کمه، منم همین مشکل رو دارم. فعالیت جدیدم بخوای اضافه بکنی باز قضیه برات سخت‌تر هم میشه. من یه کاری رو که از دی پارسال شروع کردم، بس مشاوره دادن بود به کسانی که میخوام بیان حالا ایرادای کانالشون رو پیدا کنن، اینجور چیزا. ویدیو هم ضبط میکردم، مشاوره رو در کنارش اضافه کردم، حالا یه سری کارهای دیگه هم در کنارش انجام میدم. ببین فشار وحشتناک شد روم، بعد خیلی انرژی میگیره. مثلا 45 دقیقه شما مشاوره میدی، قبلش هم من نیم ساعت 45 دقیقه کانال اون طرفو میبینم، ایراداشو پیدا کنم براش. بعد مثلا بعضی شبا حتی یه جوری تنظیم کرده بودم که فقط روزای زوج جلسات مشاوره داشته باشم، همش جمع میشد توی یه روز. مثلا توی یه روز 2 تا 3 تا 4 تا مشاوره توی یه روز داشتم. خب قشنگ نصف روز کامل میره و 2-3 ساعت یه تیکه صحبت کردن، واقعا فشار خیلی زیادی آدم میره. بعد این بین الان دارم به این فکر میکنم که مثلا یه دوره تخصصی مثلا پریمیر داشته باشم، یه چیزی که مثلا پریمیر خیلی شسته رفته بتونم ضبط کنم به بچه آموزش بدم. باورت میشه 2 هفته است دارم سعی میکنم که بشینم سیلابس اینو در بیارم، اصلا فرصت نمیکنم که این داکیومنت رو باز کنم کاری توش بکنم. به یه بنده خدا قول دادم سر همین قضیه که من این کارا رو بهش برسونم، داره بهم کمک میکنه. و همین امروز صبح بهش پیغام دادم میشه جلسه‌مون یه هفته بندازیم عقب‌تر، من نمیرسم این کار انجام بدم. و رفتم جلسات مشاوره‌مو فعلا کنسل کردم، یعنی متوقفش کردم که ببینم میتونم مثلا یه ماه به این کار برسم، مثلا پروژه‌مو جلو ببرم. واقعا منم موزل تایم رو دارم، خیلی اذیت میکنه، ولی خب کاری نمیشه کرد. خوش به حال اونا که میتونن مدیریت کنن. بعضی هستن مثلا یه 24 ساعتشون رو، حالا اون ساعته که بیدارن، همش که بیدار نیستن، مثلا 15-16 ساعت چه بیدارن، انقدر خوب مدیریت میکنن که به همه کارشون میرسن. من افتضاحم تو مدیریت زمان، دست کمی منم ندارم. نه که افتضاح باشم، میرسونم خودمو به اون کاری که پلنشو دارم، ولی سولوشنم اینه در انتها میشینم نگاه میکنم که خب چی به چیه، چقدر وقت داریم، این موقع اون کارو بکنیم، اون موقع امروز این کارو بکنیم، اون روز. و تنها سولوشنی که پیدا میکنم اینه که نخوابم، ساعت خوابم کم بکنم. و اونم مثلا یهو میبینی بعد 3-4 روز یهو میزندم زمین. یعنی پیش اومده که مثلا 2 روز و نیم نخوابم، یا بعد یهو میخورم زمین 12 ساعت آف میشم تا بلند میشم دوباره ادامه میدم. کار دشواریه. متاسفانه من نمیدونم که باید
این فریاد رو کجا ببریم، اصلا به کی بگیم که اینو درک بکنه. این وضعیت اینترنت مزید بر علت شده. حالا من از ایران که اومدم بیرون، الان توی ترکیه ساکنم، اینجا وضعیت اینترنت من خیلی بهتره، ولی خب از لحاظ اقتصادی منطقیه که شما تیمتو تو ایران جمع بکنی، به خاطر اینکه هزینه کمتری میدی. و بعد اینکه شاید برای امیرعباس عجیب هم باشه ها، به عنوان کسی که تو ایران مشغولی، بچه‌ها تو ایران خیلی حرفه‌ای ترن، خیلی حواس جمعن، خیلی حواس جمعن. یعنی من اینجا تعجب میکنم اینترنت دسترسی هست، حالا تو هر شرایطی هم که باشه مسلماً بهتر از ایرانه، تکنولوژی بیشتر رسیده، ولی ادیتورایی که من تو ایران پیدا میکنم، بچه‌هایی که میبینم، بچه بسیار فرز، خوشفکر، ولی خب اصلا درگیر اینیم که فایل‌ها رو چجوری باید ببریم بیاریم. و من الان قشنگ مهمونایی که با هم تو پیش گفتگو با هم صحبت کردیم، مهمونای من که ایرانن من نمیتونم پلن بکنم، چون اگه فایلشو بکنیم توی هارد اکسترنال ببندیم به پای مرغ مهاجر، زودتر میرسه دست من تا اینکه یه نفر با این اینترنت هایی که تو خونه اینترنت های معمولی داره بخواد بفرستدش. فیبر نوری هم یه سری جاست، از سد وی پی ان باید رد شه. اصلا یه اوضاع غم انگیزی میشه. از این بگذریم، امیدوارم که وقت کافی و وافی رو پیدا بکنی که بیشتر دانشتو در اختیار مخاطبت قرار بدی. یه چیزی به من گفتی، البته ممکنه به وقتت مربوط بشه، این هم نمیدونم، پاسخت ممکنه برای من جذاب باشه. گفتی که من 7-8 سال افتادم جلو وقتی که از کارمندی رها شدم اومدم تو یوتیوب و میتونستم 15 سال بیفتم جلو اگر وبینار میذاشتم، سمینار میذاشتم، مثلا پکیج آموزشی میفروختم و اینا. و من که نگاه میکنم، رصد میکنم کار تو، اتفاقا از بیرون به نظر کم کار میرسی. یعنی به نظر میاد که گذشته خیلی پرکارتر از الان بودی، که خب میدونم الان مشاوره و اینا داری. چرا هیچ وقت وبینار و سمینار و اینا برگزار نکردی؟ من ندیدم که. البته خیلی برای من این کارت محترمه، درکم میکنم، یعنی میدونم پشت بک‌گراندش چیه، ولی میخوام بدونم که خب چرا از این موقعیت استفاده نکردی؟ ببین روک بخوام بگم این قضیه رو بهت، فروش دور و اینا رو من هیچ وقت باهاش مشکل نداشتم. اصلا اینکه شما یه چیزی برای فروش داشته باشید چیز بدی نیستش. شیوه پروموت کردن اون محصول است که میتونه تبدیل بشه به اینکه شما آدم بدی باشی یا آدم صادقی باشی. یعنی اینه که مشخص میکنه. شما وقتی یه دوره آموزشی ضبط میکنی به هر شکلش، اصلا سمینار، وبینار، چون الان همه کسانی که تو حوزه یوتیوب فعالیت میکنن حتی به انگلیسی همش رو دارن. مثلا شما سایت think media رو برید، کانالش رو چک بکنید، اینا دوره آموزشی دارن، سمینار سالانه دارن، کتاب نوشتن، یه سری مرچ دارن میفروشن از طریق کانالشون و جاهای دیگه. یعنی چند کانال درآمدزایی از طریق اون کانال think media دارن، یکی دوتا کانال جانبی هم دارن. یا حالا این ورشو بیایم مثلا تو بادی و مثلا ویدای کیو یه سرویسی دارن که اون سرویس حالا یه خدماتی رو به یوتیوبرها میده، در کنارش خدمات مشاوره دارن، یعنی شما ساعتی میتونی مشاوره بگیری، و حتی یه سایت آموزشی دارن که یه سری چیزا رو، پادکست ها اونایی که دارن رو میذارن اونجا، شما بری از اون استفاده بکنید. تمامشون چند تا مجرای درآمدی برای خودشون تعریف کردن. منتها شیوه منطقی و اخلاقیش اینه که شما اگه میخواین کار انجام بدی، خیلی رک میای میگی که آقا این اطلاعاتی که من دارم در اختیارت قرار میدم همش تو اینترنت هست، همش هم رایگان پیدا میکنی. شما داری پول وقت منو میدی، من 5 سال 6 سال انرژیمو گذاشتم مثلا این حوزه رو یاد گرفتم، حالا اینو من برات خلاصه کردم، در 15 ساعت در اختیارت قرار میدم. شما میخوای بیا، اصلا منابعم خودم بهت میدم، برو از اینجا این کتابو من خوندم، اینو خوندم، این مقالات رو خوندم، یا این کانال ها رو دنبال کردم، خودت برو بشین 100 ساعت 200 ساعت 300 ساعت انرژی بذار یاد بگیر. ولی من همین رو برای چکیدهشو درست کردم یه دوره آموزشی مثلا 10 ساعت 15 ساعت در اختیارت قرار میدم. این میشه شیوه منطقیش. یعنی میگه آقا پول وقت منو شما داری میدی و تخصص و تجربه چند سالم رو. ولی مدل بعدش میشه اون مدل رویا فروشیه که متاسفانه تو دوران کرونا مخصوصا از طریق اینستاگرام خیلی زیاد اتفاق افتاد. آدما میومدن، واقعا من چند تاشو دیده بودم، دست $1 میگرفتن، دستشون اینجوری تکون میدادن، میخوای مثل من پولدار شی، نمیدونم انقدر در ماه در بیاری، بیا من بهت یاد بدم فلان کارو بکن. یا طرف میرفت ویلا اجاره میکرد که اون ویلا مثلا 50-60 میلیارد تومان پولش، البته این 50-60 میلیارد اون موقع، الان فکر کنم با این قیمتا 200-300 میلیارد پول ویلا باشه. میرفت تو استخرش دفعه از زیر آب میومد بیرون، مثلا میخوای از این ویلا بخری، حالا خودش رفته اونجا رو رنت کرده توشه الان،
ولی خب به دروغ میومدن این کارا رو میکردن. این شیوه بعدشه. حالا اینکه چرا من نرفتم سمتش، یه بخشش برمیگرده به انتخاب استراتژیم که حقیقتشو بخوای به نظر من یه خورده اشکال داشت اون مدل استراتژی که انتخاب کردم. دومیش هم بحث مدیریت زمان و اینجور چیزاست دیگه. اینجور کارا یه خورده کار اجرایی هم داره و من توی این قضیه هم یه خورده ضعف دارم که بتونم این کار رو مدیریت کنم و به اجرا برسونمش و بتونم به عنوان یه محصول در اختیار بقیه قرار بدم. کلیتش تقریبا میشه گفتش که یه هم چیزی بوده به خاطر این رو انجام ندادم. در مورد استراتژی که بهت گفتم، من یه چیزی فکر میکردم اون سالهای اول که اشتباه فکر میکردم. من فکر میکردم که خب من نفر اولم، همه کار منو دیدن، بعد احتمالا منم زودتر از همه سابسکرایبر میگیرم، بزرگتر میشم، کانالم میاد رتبه 1 قرار میگیره، مردم میگن که خب این داره آموزش رایگان میده، چرا مثلا ما بریم پول بدیم دوره بخریم؟ خب میریم محتوای رایگان رو تماشا میکنیم دیگه، چه کاریه بریم هزینه بکنیم. ولی واقعیت اینه که تو دنیای واقعی مارکتینگ از همه مهمتره. شما حتی نامبر وان هم که باشی، یه کسی میتونه یه محصولی رو که حتی شاید با کیفیت شما هم نباشه، با مارکتینگ خوب خیلی بیشتر مقابل دید بقیه قرار بده. که خب واقعیتش داریم میبینیم دوستان دیگه که دوران دوره میفروشن، از نظر مالی به نظر من نفع خیلی بیشتری بردن توی این قضیه، چون مارکتینگ بهتری انجام دادن و خیلی سریع هم دست گذاشتن پر کردن اون جاهایی که ضعف کامیونیتی بود. یعنی نیاز بود که اون جاها پر بشه. مثلا سرویس مشاوره رو واقعا از همون هفته اول مردم نیاز داشتن. به محضی که کانال من دیده شد، مردم تو اینستاگرام پیغام میدادن، حتی پیجای بزرگ، که ما چجوری بیام یوتیوب. و بعد من حقیقتشو بخوای اون اول مشاوره نمیدادم، نه که وقت نداشته باشم، اعتماد به نفسشو نداشتم. من فکر کردم من خودم تازه شروع کردم، بعد این آدم خودش تو اینستاگرام مثلا 700,000 تا فالوور داره، بعد من برم بهش یاد بدم که چجوری بیاد تو یوتیوب. واقعا خودم نمیدیدم که این کارو انجام بدم. بعد الان که نگاه میکنم میدونم واقعا اون موقع میتونستم کمکشون کنم. یعنی چیزی نبود که نتونم، و دانش همون موقع من برای راهنمایی کردن تو اون سطح اولیه برای این کانال کفایت میکرد. یه بخشش این بود نرفتم سمتش، ولی دوستان دیگه اینا رو همه رو پوشش دادن و چیزهایی که واقعا مردم نیاز دارن، بحث مشاوره، دوره، سمینار، وبینار، اینجور چیزها، بقیه این کار رو انجام دادن. من چون انجام ندادم، همون قضیه است که شما به نظرت میاد که من فعالیتم الان خیلی کمه، در واقعیت بخوام بقیه فعالیتشون خیلی بیشتره. اینجوری بگیم شاید منطقی تر بشه. شاید علت این که گفتم برام خیلی محترمه این نیست که فروختن یه دوره آموزشی بد باشه، نه اصلا. ولی وقتی که درگیر همین شیوه مارکتینگ میشیم دیگه، اون وقت دیگه اینجای دوراهیه دیگه، باید انتخاب بکنیم. من بین این لشکر از دیوانگان که هر کاری برای دیده شدن میکنن، اگر میخوام برم تو این صف قرار بگیرم، باید چیزی شبیه به اینا بشم، چون اگه غیر از این باشه و غیر از ترند باشه اصلا دیده نمیشم. البته بعداً بشین راجع به این مفهوم ترند صحبت بکنیم که این چه طاعونیه که ماها رو مثل موجی میمونه که ماها رو همه رو با هم جابجا میکنه. حالا راجع به الگوریتم‌های شبکه اجتماعی که باعثش میشه هم ازت میپرسم چه حسی داشتی از این که نفر اول بودی؟ ببین من هر موقع میخوام نگاه بکنم، یعنی هر بار میام یوتیوب رو واقعا باز بکنم چون سابسکرایب دارمت و ویدیوهات و تامنیلا رو میبینم، یه حس ویژه‌ای به دو نفر توی یوتیوب دارم. یکی شمایی که این کامیونیتی رو بزرگ کردی. یکی از دلایلی که من میگم برام خیلی قابل احترامه که از اول نرفتی سمت فروختن پکیج اینه که یه مقداری نفع شخصی داره و شما یه بار بزرگتری رو به دوش کشیدی. این که یکی از دلایل بزرگ شدن کامیونیتی یوتیوب فارسی هستی. همون کاری که علی بندری برای پادکست کرد. علی بندری هم بسیار قابل احترامه چون واقعا فرهنگ پادکست گوش کردن رو به جامعه ایرانی تزریق کرد. خیلی خوب این کار رو کرد. نه که آدمای دیگه نمی‌کنن ولی خیلی قوی این کار رو کرد. وقتی که برمیگردی و میبینی که خیلی‌ها با آموزشات شروع کردن که الان روبرود من نشستم یکیشون، این چه حسی بهت دست میده؟ والا طبیعتا اگر بتونی به کسی کمک بکنی که روی زندگیش تأثیر بذاری که به سمت بهتر شدن بره، حالا به هر شکلی، حالا درآمد بهتر داشتن هم یه جورایی تأثیر گذاشتن رو زندگی بقیه است دیگه، مسیری رو به طرف نشون بده که از طریقش بتونه از نظر مالی نفع بهتری ببره، خب حس خوبی به آدم دست میده که
من دارم تاثیر میذارم رو چند نفر آدمی که حالا اومدن این ویدیو دیدن و این به دردشون خورده. یعنی از این ویدیوهایی نیستش که وقت ملت رو تلف بکنه، طرف یه چیزی از کنارش یاد گرفته. حس خوبی بهم میده. در مورد اینکه حالا میگید تاثیرگذار بوده، من هیچ وقت اندازه نگرفتم که تاثیرگذاری کاری که انجام دادم روی کامیونیتی چقدر بوده. من فقط تنها بازخوردی که گرفتم این بوده که با یه سری از بچهای قدیمی یوتیوب که صحبت میکنم که خودم خیلیشون رو ندیده بودم. چند وقت پیش همایشی بچه‌ها منو دعوت کردن، خیلی از یوتیوبرها بودن اونجا و خب خیلیشون اومدن جلو سلام علیک کردن و عمومشون میگفتن خب اون چون اون همزمان با من شروع کردن یا مثلا 1 سال بعد از من و اون موقع کامیونیتی خب خیلی کوچیک‌تر بود، تقریبا همه میشناختن و اینکه ویدیوهاتو میدیدیم و تاثیر داشته و ما از روی این اومدیم جلو، حس خوبیه. ولی اینکه دقیقاً آمار داشته باشم چقدر تاثیرگذار بوده رو واقعا خودم هم نمیدونم. من گفتم که یه کاری انجام بدم که هم کمک به بقیه باشه، هم از طرفش بتونم خودم نفع شخصی داشته باشم که همون بحث درآمدش روی یوتیوبه. مدل بعدش میتونه این باشه که من فقط به نفع شخصی خودم فکر کنم، بعد برام مهم نباشه که حالا بقیه میتونن استفاده بکنن یا نه. ولی اونجوری هم لذت بخش نیست، حداقل برای من نبود. من دوست داشتم کاری باشه که یعنی اون تاثیرگذاری لذتش برام بیشتره تا اینکه فقط بخوام درآمد داشته باشم، چون برای درآمد داشتن حقیقتش راههای ساده تری هم به نظر من وجود داره که به نسبت تایمی که شما میذاری بتونی نفع بیشتری ببری. تا حالا کانالی رو بهش مشاوره دادی یا میدونی که ازت تأثیر گرفته برای شروع که از خودت بزرگتر شده باشه؟ مشاوره به چند نفر مشاوره دادم که کانالاشون از خودم بزرگتر بوده. بله یه چند نفری مشاوره دادم، ولی اونایی که حالا بزرگ شدن مثلا تو همایش منو دیدن، نه به اونا مشاوره ندادم. اونا خودشون اومدن مثلا دیدن، با هم دیگه صحبت کردیم، اومدن گفتن که آره مثلا ویدیوتو نگاه می‌کردیم و چند نفرشون تشکر کردن حتی که اصلا یکی از دلایلی که اومدن کار یوتیوب شروع کردن به خاطر همون ویدیو بوده. و الان کانال خیلی خوبی دارم. من چون اجازه ندارم ازش اس بیارم، شاید خودشون تمایل نداشته باشن، ولی مثلا بعضی از دوستان با کانال‌های 200-300 هزار تایی بودن بینشون که توی اون همایش اومدن صحبت کردن که آره خیلی تاثیر داشت و ما استفاده کردیم. با کسایی که از اینستاگرام میخوان بیان تو یوتیوب چه میکنی؟ دیدگاهشون منظورم اینه که چیه؟ یعنی چون تفاوت این دوتا پلتفرم با هم خیلی عجیب و غریبه واقعا. والا اون یکی از اشتباهات دیگه من بگم، من یکی از اشتباهات بزرگم این بود که اصلا اونور هیچ فعالیتی نکردم. یعنی 5 سال پیش من یه کانال اونور درست کردم و هیچ ویدیویی توش نذاشتم. یعنی ویدیوم دقیقاً مال 5 سال پیشه توی اینستاگرام. با فضای اونجا اصلا آشنا نیستم و فعالیتی اونجا نداشتم. بله این چیزی که شما میگی حق با شماست. اونجا جای بسیار بسیار شلوغ‌تری به نسبت یوتیوب و یه فضای کاملا متمایزه به نسبت اینجا. حتی اخلاق کاربراش هم به نظر من یه خورده متفاوته با چیزی که اینجا توی یوتیوب میبینیم. فازشون فرق داره با اینجا. الان یه سری دارن میان از اون سمت به این ور. اتفاقا همین دیشب به یکی از دوستان مشاوره دادم که اونور محتوا درست میکنه، میخواست بیاد توی یوتیوب که سعی کردم حالا راهنماییش بکنم. من تفاوت‌ها رو بهشون میگم دیگه. اینکه اینجا جمعیت خیلی کمتر از اونوره، مدل فعالیت کردن اینجا فرق میکنه چون الگوریتمش یه جوری دیگه کار میکنه و چیزهای از این دست رو بهشون میگم. دارن تعدادشون زیاد میشه ولی خب یه خورده اول قضیه حالشون گرفته میشه، چون مثلا اونور پیج بزرگه 500,000 تا 600,000 تا 700,000 تا داشتیم. من الان به بچه‌های مشاوره دادم چند نفر با پیج 700,000 تایی میان اینور کانال میزنن، انتظار دارن که مثلا یه دونه استوری اونور بذارن و مثلا کانال یوتیوبشون رو معرفی کنن، جمعیت مثلا هجوم بیارن بیان اینور مثلا سابسکرایبشون کنن، ولی اتفاق نمیافته به خاطر اینکه مردم به این راحتی پلتفرم مورد علاقهشون عوض نمیکنن که مثلا یه دفعه از اینستاگرام بیان و بشینن ویدیوی مثلا لانگ یوتیوب رو نگاه بکنن. خیلیشون مثلا کلی هم سعی میکنن بعد آدمه از اونور نمیاد. من تفاوتاشو بهشون میگم دیگه، میگم چی کار بکنید شانستون بیشتره که اینور مخاطب بیاد و ویدیوتون رو نگاه بکنه. و به نظر من یکی از چیزایی که میتونه باعث بزرگتر شدن یوتیوب بشه اینه که اونایی که اونور پیج بزرگ دارن بیان اینوری، ولی متاسفانه نیومدن و خیلی برام عجیبه، چون اونایی که اومدن نفع خیلی عجیب غریبی بردن. بعضیشون مثلا تو اینستاگرام یه پیج داشتن، الان اومدن اینور کانال یوتیوب هم زدن، 1-2 سال بهش چسبیدن، مثلا 10-12 هزار دلار دارن در میارن از کاناله. امیر عباس با ایگوش چی کار بکنه؟ این ببین همین این خیلی ناجوره، خیلی غم انگیزه. این دیگه با ایگو چی کار بکنه؟ اونجا 1 میلیون نفر دنبالش میکنن
و اصلا اون پلتفرم دیگری است و وقتی مواجه میشه با اینکه 1 میلیون نفر دنبالش میکنن، نسخه هایی بوده که میدونم این اعداد و ارقامو، و استوری میذاره که بخواد کانالشو مانیتایز بکنه، حتی با یه استوری کانالش مانیتایز هم نمیشه، یعنی به 1000 تا سابسکرایبر نمیرسه و یهو بیاد توی پلتفرمی شروع بکنه که اینجا من کسی نمیشنه، من با اون یالو کوپال اینجا چرا اصلا نمیاد. یعنی اصلا این تاثیرگذاری اجتماعی، این تأییدی که از بقیه مردم میگه، این دوپامینی که تولید میشه، یعنی اسیر شدن همه واقعا برای این تعداد لایک ها و کامنت ها و انگار عدد این همه چیز کمی شده، کیفی نیست دیگه و این یک کمی برای من نگران کننده است. البته از اون ور خب کانتنت های عمیق هم داریم، ولی برای همین اصلا این سوال ازت پرسیدم، توقعات کسی که از اینستاگرام میخواد بیاد داخل یوتیوب با این چجوری، این چالش رو چجوری هندل میکنی؟ چون یه چیزای دیگه ای دیده اصلا. ببین حقیقتش من براشون توضیح میدم، میگم که اگه میخواید بیاید این ور نتیجه بگیرید باید صبرتون زیاد باشه و همینا رو براشون توضیح میدم که آقا هم خبران نیستش که حالا شما اونور پیجت معروفه بیا اینجا کلی آدم هم بیاد این سمت. واقعیتش اینه که این چیزی که میگی درسته، بعضیا میان اینجا شروع میکنن بعد بازخورده ضعیفه، اینجا هم کسی تحویلشون نمیگیره، ول میکنن میرن. ولی اونایی که صبرشو دارن میمونن و فعالیت میکنن نتیجهشو تو دراز مدت میگیرن، چون اول آخرش یه سری از اون یوزرها رو میتونن از اینستاگرام بیارن اینور. طول میکشه ولی اول آخرش شدنی هستش. ولی اول قضیه این که میگی درسته، آدما مثلا توی شبکه اجتماعی وقتی فالوورشون میره بالا، همینی که یه چیزی مثلا استوری میکنی یه دفعه یه کمکی میخوای، 100 نفر 1000 نفر 2000 نفر درجا بهت پیغام میدن که مثلا بیا من مشکل تو برطرف میکنم. چون من قبلا هم حالا یه پلتفرمی که تو این قضیه خیلی کاربرد داره توییتر بود. تو توییتر من خیلی وقتا گیر که میافتادم میرفتم یه چیزی میپرسیدم و درجا تو همون 5 دقیقه اول مثلا گفتم میخوام برم فلان چیزو بخرم، مثلا بورسش کجاست، قشنگ جای دقیق لوکیشن همه چیشو بچه‌ها ریپلای میکردن برو اینجا، مثلا از این نخر این گرونه برو اینجا. واقعا این حس خوبیه که احساس میکنی که هر موقع کمک نیاز داشته باشی کلی آدم هم هستن که کمکت بکنن و مورد توجه قرار میگیری. یه دفعه که میای توی پلتفرم دیگه که هیچکی نمیشناسه بعد ویدیو هم میذاری 2 نفرم میان بهت بد و بیرا میگن، خب این یه خورده میخوره تو ذوق طرف دیگه، مثلا میگه اونور من اینجوریم، اینجا حتی میان ترول هم میکنن، میان 4 تا مثلا بعد ویرام زیر ویدیوم برام مینویسن. ولی خب من حداقل برای خودم کاری که خودم میکنم، من نمیدونم بقیه این کارو میکنن یا نمیکنن و در جریان نیستم. من تو هر پلتفرمی که بخوام فعالیت بکنم به این فکر میکنم که اصلا مهم نیست من کیم، من چی میتونم بذارم روی میز برای بقیه، چی رو میتونم فراهم بکنم که برای مردم جذاب باشه و حاضر باشن وقتشون رو برای اون صرف بکنن و بیان اون محتوا رو استفاده بکنن. مثلا توی یوتیوب چه ویدیویی ضبط کنم که این به عنوان ریفرنس استفاده داشته باشه، اگه میخوام تو توییتر فعالیت بکنم چیا رو به اشتراک بذارم که طرف ارزش وقتشو داشته باشه. یعنی با ارزش آفرینی سعی کنم آدما رو جذب خودم بکنم و اصلا به این فکر نکنم که این آدم اصلا منو میشناسه یا نمیشناسه، چون تو دراز مدت این ارزش آفرینی آخر سر بهت کمک میکنه که دیده بشی. چون من چندین بار این کار کردم تو پلتفرم‌های مختلف و تو همش هم جواب گرفت. آره ویژه باشی دیده میشی. من زمانی که پرژن پویتری رو شروع کردم همسرم اتفاقا به من پیشنهاد کرده بود که این کارو شروع کن، به خاطر اینکه سالیان درازی راجبش مطالعه کرده بودم و من گفت شروع بکن و منم فکر نمی‌کردم. گفتم حالا آخه کی وقتشو میذاره بیاد یه همچین چیزی ببینه؟ یعنی چرا یه نفر با این همه دغدغه الان باید بیاد بشینه که مثلا ببینه خیام راجع به جبر و اختیار چی گفته، نمیدونم نگاهش به مرگ چی بوده، حافظ فلسفه زندگیش چی بوده، نمیدونم چرا با محتسب و فلان مشکل داشته و این حرفا، با کدوم پادشاه خوب بوده با کدوم بد بوده، اصلا هنر شعر چی و این حرفا. واقعا فکر می‌کردم که بازدید نخواهد داشت. و یادم میاد اون موقع ها میگفتی که ویدیوهاتو که میدیدم، این مربوط به 3.5 سال پیش میشه، میگفتی که تقریبا حدوداً روی این حساب بکنید که شما 1 سال هفته یه ویدیو بذارید، یعنی مثلا 50-52 تا ویدیو بذارید که مانیتایز بشید. ویدیو 14 مانیتایز شدم و آره از اون به بعد بیشتر میومدم سر میزدم ببینم این چی میگه، این خوب داره میگه، با دقیقا با همون فرمون میرفتم جلو. ولی
کسی که توی اینستاگرام کانتنت تولید میکنه نه تنها اینجا ممکنه دیده نشه، بلکه من فکر میکنم وقتی میاد تو یوتیوب مجبور میشه یه مقداری ژانر عوض بکنه، چون اونجا محتوای کوتاه تولید کرده. البته یوتیوب هم رفته به این سمت با تب شورتس، ولی به نظر میاد کماکان یوتیوب پلتفرم ویدیوهای بلند مدته و همیشه این سوال برای من به وجود میاد، کسی که اونجا توی 30-40 ثانیه نمیدونم 1 دقیقه ماکسیموم یه چیزی تولید میکنه که سرتایی هم ممکن نداشته باشه، یعنی شما میبینی، من نمیخوام بگم همه اینجوری یعنی اصلا منظورم این نیست، ولی خب عمومیت داره این موضوع دیگه، با هم تعارف که نداریم. وضعیت اینستاگرام وضعیت جذابی نیست کانتنت هایی که من میبینم توش. با توقعات عجیب و غریبی مواجه شدی وقتی این آدم میاد سمتت بهش، یعنی وقتی میخواد بیاد تو یوتیوب چی به یه همچین آدمی میگی که کانتنت زرد تولید میکنه تو اینستاگرام؟ ببین واقعیت چه بخوام بهت بگم، کانتنت زرد همینجا توی یوتیوب فارسی متاسفانه اگه بذاره بازید میگیره. منتها حالا مدل و استراتژی تولید محتواش فرق میکنه. منتها تو بقیه چیزای دیگه آره واقعا استراتژی مخصوصا تو بحث آموزش اونجا با اینجا زمین تا آسمون فرق میکنه. من مثال برات بزنم. فرض بگیریم من الان میخوام بیام آموزش بدم که با هوش مصنوعی تصویر جنریت بکنیم. خب اگه اینو من بخوام توی اینستاگرام آموزش بدم، توی 1 دقیقه محاله بتونم برم سمت سرویس هایی که شما لوکال میتونی روی سیستم خودت اجرا بکنی، چون اونا یه داستانیه، یعنی نصب کردنش و دانلود پکیج و بقیه کارش قشنگ آموزش نیم ساعت 40 دقیقه‌ای حداقل میخواد. ولی توی اینستاگرام چیکار میکنن؟ معمولا میرن دنبال مطالب خیلی ساده و دم دستی که شما مثلا اینو بوکمارک کنی بعدا یه مراجعه بهش بکنی. مثلا به جای اینکه بیاد بگه که چجوری استیبل دیفیوژن رو روی کامپیوتر خودت نصب بکنی، میگه بیا برو تو سایت فلان لاگین کن، بهت مثلا 10 تا کردیت میده، باش میتونی 10 تا عکس با هوش مصنوعی بسازی. آموزش عمیقی نیستش، روک بخوام بگم آبکیه، یعنی نمیشه، اصلا یعنی واقعا تو 1 دقیقه مگه میشه تو نمیشه. 1 دقیقه این کارو بکنه؟ اصلا امکان پذیر نیست. دقیقاً. ولی اینور توی یوتیوب خب الان مثلا خود من موقعی که می‌خواستم مثلا استیبل دیفیوژن کار بکنم، 2-3 تا کانال هست که مثلا نگاهشون میکنم، اینا قشنگ زیر و رو کردن، بعد کلی اصطلاحات تخصصی هم داره. یعنی فقط اینجوری نیستش که برنامه رو نصب کنی، تمام مدلایی که افراد مختلف اینا رو ترین کرده باشن، آموزش داده باشن برای کارهای مختلف، بعد کلی واژه‌های تخصصی توش داره. اینا رو بخوای یاد بگیری با یه ویدیو هم کارت راه نمیفته. من 10 ویدیو یه نیم ساعت نگاه کردم تا یاد بگیرم ازش استفاده بکنم. این دقیقاً اون عمقیه که یوتیوب داره ولی تو اینستاگرام شما پیدا نمی‌کنی. آدم که میخواد بیاد اینور کار انجام بده تو حوزه آموزش و اینا، باید توجیهش بکنی که حالا وضعیت اینجا خب خیلی فرق میکنه با اونور. مثلا خیلی چیز آبکی هم بخوای بگی، خب ویدیو سریع تموم میشه، چیزی نداری بگی، مثلا بخوای 3 دقیقه جمعش کنی برو تو این سایت مثلا این گزینه رو بزن. هرچند داریم ما اینجا مثلا آموزش اینجوری داریم، طرف مثلا 10 تا سایت هوش مصنوعی که تصویر جنریت میکنه رو میکنه یه ویدیو طولانی تر و اون رو اینجا میذاره. ولی ماهیت اصلی یوتیوب به نظر من همون عمق محتواش و محتوای تخصصی داشتن. کسانی هم که از اونور میان حالا بر اساس حالا اون تخصصی که دارم من هدایتشون میکنم. اینجا یه اتفاقی میافته، شما اگر بخوای خیلی تخصصی بری جلو، کامیتی فارسی به دردت نمیخوره، چون کامیتون خیلی کوچیکه. نره. ما کلا 3-4 میلیون نفر بیشتر نیستیم الان کسانی که یوتیوب میبینن. بعضی میگن که این عدد رو از کجا آوردی؟ از تعداد سابسکرایب کانالا، از بازدید ویدیو میشه فهمید. ما الان کانال هایی که ویدیو بلند میذارن یه دونه داریم داره نزدیک به میلیون میشه تا جایی که من میدونم، غیر از کانال موزیکا. کانال موزیکو بذاریم کنار، کسانی که یوتیوبرن خودشون میان جلو دوربین میشینن، یا بازدید ویدیوهای یوتیوبرهای عادی امثال من و شما که جلوی دوربین میشینیم دیگه، اون شاخامون بچه‌ای که خیلی کارشون تمیزه 1.5 میلیون 1 میلیون دیگه به این حددا میرسه. نداریم مثلا مثل چیزی که تو اینستاگرام طرف یه دونه ریلز میذاره 25 میلیون 30 میلیون بازدید میگیره، اونجوری اینجا نداریم. این نشون میده خب جمعیت اینجا کمتر. وقتی جمعیت کم باشه شما میری سمت یه چیز خیلی تخصصی، خب به همون نسبت جامعه هدفت هم خیلی کوچیک میشه و این دقیقاً چیزی که میخوره تو ذوق خیلی از بچه‌ها که اینجا فعالیت میکنن. طرف توی اینستاگرام از همین ویدیوی کوتاه گذاشته، اونور 700,000 نفر دنبالش میکنن، بعد میاد تو یوتیوب همون کار رو انجام میده، بازدید ویدیو به 1000 تا هم نمیرسه.
چون جمعیت خیلی کمتره. بعد مصرف کردن یه ویدیو 1 دقیقه‌ای خیلی ساده تر و دم دستی تره تا اینکه شما وقت بذاری یه ویدیو بلند رو بشینی مثلا 15 دقیقه نگاه بکنی. همینجور تو خود یوتیوب هم ویدیوی کوتاه خیلی بازدیدش بیشتره، صحبت از 70 میلیارد بازی در روزه کل ویدیوی کوتاهی که روی یوتیوب دیده میشه. همینجا بازدیدش خیلی بالاست. به همین خاطر این قضیه هست. اگه کسی میخواد کار خیلی تخصصی انجام بده، بهتر که کانال انگلیسی بزنه، چون اون موقع شما 2 میلیارد 2.7 میلیارد یوزر هستن که هر ماه به یوتیوب لاگین میکنن. من فکر میکنم حداقل 1.5 میلیاردش استفاده کننده محتوای انگلیسی باشن، که همون که من و شما هستیم با اینکه زبانمون فارسیه. در نتیجه اگه خیلی هم تخصصی کار بکنی، بازم آدم‌هایی پیدا میشن که بیان ویدیو شما رو نگاه کنن. بعد اصلا این داره میره به اون سمت که دیگه من فکر می‌کنم یوتیوب خودش هم رفته به این سمت. الان خیلی خیلی زیرنویس‌های دقیقی جنریت میکنه برای زبان فارسی. تکنولوژی‌های متعددی شروع کردن به جنریت کردن زیرنویس برای زبان فارسی و مثلا دیگه تا 90% دقت میرفتن. و من الان که یوتیوب رو دارم نگاه میکنم، اگه از میکروفون خوبی استفاده شده باشه و پست پروسس درست هم انجام شده باشه، جدا تا 98% با دقت بسیار دقیقی جنریت میکنه و خب همون رو هم میتونه تبدیل بکنه. البته خب زبان انگلیسی رو خیلی بهترین کار باش میکنه، کماکان زبان فارسی رو نه، ولی فکر میکنم در آینده نچندان دور و درازی دیگه بشه لاین های مشخصی از آدیو هم بهش اضافه کرد، یعنی با زبان های مختلفی حتی داب بکنه و میمیک صورت رو هم تغییر بده، ما بشینیم فارسی کانتنت تولید بکنیم و انگلیسی پخش بشه برای کسی که مثلا تو بریتانیا داره میبینه. اونجا دیگه بحث تخصص پیش میاد که ما تا کجا میتونیم بریم جلو و اطلاعات دست اول کسب بکنیم که از اونی که داره مثلا تو انگلیسی و آمریکا یا فرانسه کانتنت تولید میکنه جلوتر باشیم و من اینو پتانسیلش تو بچهای ایران میبینم. ببین امیر عباس، وضعیت یوتیوب فارسی رو کلا الان چطور میبینی؟ از چه نظر؟ کمیتشو گفتی، کیفیتشو بگو. کیفیتش متاسفانه خیلی خوب نیست. حداقل چیزی که من دارم میبینم، خیلی بچهای متخصص داریم، منم کانالاشون رو میبینم و خیلی هم دلم میسوزه این قضیه رو میبینم. طرف مثلا تخصص داره داوینچی ریزالو خیلی خوب بلده، اومده یه دوره خیلی خوب ضبط کرده گذاشته توی یوتیوب، بعد بازدیدا همه 500 تا 800 تا 700 تا دونه. بعد خب من خودمو میزنم جای این آدم، یقین دارم بعد از این مدت دل سرد میشه، ول میکنه میره. از اون ور محتوا، از همین محتوای من جنبه فانم، اسمش محتوا فانم نمیذارم، محتوا چرک میذارم، چون واقعا فانم الان داریم کسانی که توی اینستاگرام دارن محتوای فان و سرگرمی درست میکنن، خیلی با کیفیته، یعنی بدون بیادبی کردن روی موضوعات طنز کار میکنن، آدم واقعا لذت میبره. ولی از این موضوعات چرک به حجم بسیار زیادی داره اینجا تولید میشه و من به خاطر اون خیلی دوست داشتم خیلی از اینستاگرام بیشتر میومدن اینجا و اینجا رونق بیشتری میگرفت. من الان احساس میکنم که از نظر کیفیتی الان وضعیت خوبی نداره و اونایی که تخصص دارن متاسفانه به خاطر حجم بازدید بسیار کم بعد از یه مدتی رها میکنن و میرن. چون خیلی کانال اینجوری دیدم، طرف اومده واقعا چیزی که آموزش میده رو اگر میخواست دوره بکنه شما باید 5 میلیون پول میدادی اون دوره رو میخریدی، ولی میاد اینجا رایگان میذاره و هیچکی نگاه نمیکنه. من زمان که شروع کردم، چون انتظار نداشتم که کسی کانتنت مثلا شعر فارسی ببینه، خب یهو دیده شد و لذت بردم که مثل که یه سریا هستن که از من دیوونه ترن، میان یه همچین چیزی رو میبینن تو این وضعیت. و بعدن که کمی با آنالیز یوتیوب آشنا شدم، یه مثلا 3-4 ماه بعدش که ویو ها اونقدی بود که بشه یه آنالیزی توش در آورد، اون موقع من با زیرنویس انگلیسی کارامو میدادم، مثلا شاهنامه رو با زیرنویس انگلیسی میدادم. دیدم که من کامنت انگلیسی دارم. بعد دیدم خیلی از ایرانی آمریکایی‌ها، مثلا من بازدید داشتم از کوبا و نه که من ببینم اونجا، مثلا اومده بود نوشته بود که من از کوبا دارم میبینمت، من از ژاپن دارم میبینم، من از آرژانتین دارم میبینمت. و مغز من سود کشیده بود که چقدر جذاب این آدما جذب شدن به یه همچین موضوعی. انرژی گرفتم، شروع کردم مثلا اپیزودهای خیام میذاشتم به خاطر در اون مایش یهو مثلا 160,000 نفر آدم میدید. ولی وقتی تبدیل به سریال میشه
مثلا شاهنامه که دارم تولید میکنم الان کانال چه میدونم 42,000 تا سابسکرایبر داره، تقریبا 4,000 نفرش شاهنامه ببینن و من 67 قسمت تولید کردم تا الان و نزدیک 300 قسمت باید تولید کنم، 350 قسمت باید تولید کنم تا تموم شه. و خب نگاه میکنم مخاطبم انتظار داره ها، 67 قسمت با من اومده و این 67 قسمت 2 سال طول کشیده، چون حافظم میخوندم، نمیدونم فلانم میخوندم، سعی می‌کردم مثلا هفته یه اپیزود بدم. شاید به این نگاه نکنه که این ویدیویی که الان دارم تولید میکنم 3 برابر درآمدش هزینه داره برام. 4,000 تا بازدید من و تو میدونیم یعنی چی برای کانالی که 40,000 تا مخاطب داره و چرا باید تولیدش بکنم. و من شانس آوردم، من اسپانسر پیدا کردم. یه اسپانسر پیدا کردم که اصلا نه برای اینکه بیاد تبلیغ بکنه، دغدغه ایرانی جماعت داشت، دغدغه فرهنگی داشت و اومد وایساد پای کار، گفت من هستم مثلا با هم بریم جلو. و خب خیلی‌ها به این نقطه نمیرسن، یعنی خیلی این شانس رو پیدا نمی‌کنن و اصلا چرا باید بیاد یه ویدیو تولید بکنه بعد از 3 سال زحمت کشیدن که 4,000 تا ویو بخوره؟ چرا باید این کارو بکنه؟ و اینجا برای من مسئله مخاطب حرفه‌ای پیش میاد. خیلی فوکس کردی روی تولید کننده های محتوا امیرعباس. من ازت میخوام یکم با مخاطب های این پلتفرم ها صحبت بکنی که مخاطب حرفه‌ای کیه، چجوری باید حمایت بکنه از تولید کننده محتوایی که بهش علاقه داره. اگه ماها میایم سعی میکنیم کانتنت فاخر تولید بکنیم و دیده نمیشه، خب و تعدادش کمه، باید پایمردی بکنیم تا بالاخره اسپانسر پیدا بکنیم بریم جلو. یعنی ما درآمد ویدیومون برامون مطرح نیست که ما ویدیو رو داریم تولید میکنیم به امید اینکه مثلا اسپانسر پیدا بکنیم بریم جلو. ممکنه پیدا نکنه اون کانال و بخوره زمین. با مخاطبش صحبت کن. مخاطبش چیکار باید بکنه؟ مخاطب چه مسئولیتی داره در مقابل تولید کننده محتوایی که بهش علاقه‌منده؟ اونو برات توضیح میدم. اول یه توضیح در مورد شرایط که پرسیدی ازم بهت بگم. ما الان خیلی از بچه‌ها داریم که الان محتوای بسیار با کیفیت تولید میکنن. بعضی حالا موضوعاتشون عام‌تره، دارن بازدید خوبی هم میگیرن، سطح کیفی ضبط و صدا و اینا واقعا بعضن از کانال‌های انگلیسی هم بهتره. خیلی بچه خوبی داریم اینجا دارن کار میکنن همین الان. حالا بعضیشون به خاطر ماهیت محتواشون که موضوعات عامتری انتخاب کردن دارن بازدید خوبی هم میگیرن، یعنی دیده میشه محتواشون و خوشبختانه داره تعدادشون زیاد میشه. این دوستانی که به این شکل دارن فعالیت میکنن که دکور خوبی دارن، دوربینای حرفه‌ای استفاده میکنن، صدا واقعا کیفیتش خوبه و پروداکشن، یعنی اون چیزی که دارن درست میکنن کیفیتش واقعا بالاست. ولی خب بقیه متاسفانه اولا از نظر کیفیت که خب نمیتونن به این کیفیت برسن، کسانی که مثلا تازه شروع کردن. بزرگترین مشکلی که این وسط داریم که این اتفاق رو به نظر من باعثش شده فیلتر بودن این فضاست. فیلتر بودنش از همون روزهای اول باعث شد که این بین مردم جا باز نکنه. اینستاگرام وارد زندگی ملت شد. اینستاگرام الان شما نمیتونی از ملت جدا بکنی. اینستاگرام نباشه حوصله‌شون سر میره، بخش از زندگی مردم شده. ولی یوتیوب قبل از اینکه ما اصلا اینترنتی داشته باشیم که شما بتونی 5 دقیقه ویدیو با کیفیت 360p آپلود بکنی فیلتر شد. یعنی اون موقع که اینترنت ما 128 کیلوبیت بود فکر کنم یوتیوب رو فیلتر کردن و ما از اون موقع این پلتفرم رو بسته داریم. همین باعث شده که جماعت اینجا نیان این سمت، یعنی جمعیت نمیدونم کم چرا اون باشه. موقع فیلترش کردن، نمیدونم چون با اون وضعیت اینترنت اصلا نمیشه دیدش اصلا. خب اصلا ویدیو واقعا نمیشد دید. دقیقاً چیزی که میگی درسته. ویدیو همه بی کیفیت، همش هم عکس سگ و گربه بود. واقعا کسی تو اینستاگرام یوتیوب کار جدی انجام نمیداد. قدیما ویدیوی قدیمش همین بود. واقعا محتوای مردم میرفتن با موبایلشون بیرون ویدیو میگرفتن یا با این هندیکم‌های قدیمی فیلم میگرفتن میومدن آپلود میکردن. به نظر من بزرگترین دلیلی که اینجا رونق نگرفت تو کامیونیتی فارسی در وهله اول فیلتر بودنش بود. دومیش متاسفانه بحث الگوریتم‌های خود یوتیوبه که اولویت رو گذاشته روی این که آقا هر چیزی که ملت زیاد نگاه کنن رو من این رو پروموتش میکنم، اصلا مهم نیست محتواش چیه، کثیف باشه. تا موقعی که گایدلاین من رو رد نکرده، یعنی اون اصولی که من تعریف کردم و زیر پا نذاشته، من اینو پروموتش میکنم.
اصلا دغدغه محتوای فاخر ندارم. من خب پول در بیارم اینجا، هر چقدر ملت بیشتر ویدیو نگاه کنن منم بیشتر ساجست میدم. در نتیجه کسانی که کار تخصصی انجام میدن خب طبیعتاً کامیونیتی هم کوچیکه، بازدیدهای کمتری هدایت میشه سمت اونا، اینا تو الگوریتم هم اون جایگاه رو پیدا نمیکنن. تو کامیونیتی انگلیسی اینجوری نیست، بالاخره به اون حد نصابه شما میرسی وقتی مثلا تو محتوای انگلیسی تولید میکنی میذاری، تخصصی ترین چیزم پیدا بکنی بالاخره 50,000 نفر پیدا میشه که تو یه سال بالاخره بیاد سرچ کنه محتوا شما رو پیدا بکنه و شما یواش یواش میافتی تو اون الگوریتمی که بیشتر ببیننت. متاسفانه یوتیوب الان این قضیه رو نداره. حالا پرسیدی که مردم چیکار میتونن بکنن که اگه از کسی خوششون میاد ازش حمایت بکنن؟ در وهله اول نگاه کردن ویدیو اون شخصه و ارسال کردنش واسه هر کسی که احساس میکنن این محتوا به دردشون میخوره. یه لایک زدن ساده و یه کامنت تشکر ساده، اینا واقعا یه سیگنال مثبته که هم اون تولید کننده محتوا انرژی بیشتری بگیره بخواد محتوا تولید بکنه، هم توی الگوریتم یه کوچولو به ما آدم کمک کردید با این کار، مخصوصا با ارسالش، یعنی شیر کردن محتوا با دیگران، لایک زدن و کامنت گذاشتن، واقعا کمک میکنید. تنها کاری هم که از دست ملت برمیاد همین کاره، نگاه کردن ویدیو. این سه تا کاری که بهت گفتم اینا رو اگه انجام بدن میتونن از تولید کننده محتواشون حمایت کرده باشن. راجع به فرهنگ دونیشن چی؟ فرهنگ دونیشن توی یوتیوب اتفاقا خیلی خوب جا افتاده، منتها فقط توی یه کامیونیتی گیمرها جاش انداختن و خیلی هم بینشون بابه. خارج کامیونیتی گیمینگ اصلا به نظر من من حداقل تجربه شخصی خودم تجربه قشنگی نبود. من مثلا چنل ممبرشیپ هم فعال کردم، حالا یه جور دونیشن دیگه، 170,000 تا سابسکرایبر دارم ولی 4 نفر حامی دارم، ماهی $8 در مجموع، نه از هر کدوم تک تک، از کل حامی‌ها $8 من دریافت میکنم بابت این قضیه. البته یکی از دلایلش میتونه باشه که ما تحریمیم، خب این تعدادمون عزیزانی که خارج ایرانن و حساب بانکی بین‌المللی دارن میتونن این کار انجام بدن. اگر مثلا تو ایران فیلتر نبود و ما فیلتر که نه بگیم حساب بانکیامون وصل بود به سیستم بانکی جهانی، شاید از داخل ایران هم این کار رو انجام میدادن. منتها بازم فکر میکنم در حد مثلا کانال انگلیسی و اینا نمیشد، چون فرهنگش هنوز جا نیفتاده. فکر نمی‌کنی باید راجع به صحبت بکنیم با مخاطب؟ ببین من با یه نویسنده صحبت میکردم، با ناشر صحبت میکردم، تو یکی از اپیزودهامون با یه ناشر صحبت کردم و فعال حوزه نشر بود. راجع به مسئله سانسور داشتیم با هم صحبت میکردیم، سانسور کتاب، که یه نویسنده بعد یه مدتی که هی مینویسه، بعد این میره میخوره وزارت ارشاد تو سر این کتاب و کتاب میره تو دیوار منتشر نمیشه، برمیگرده میگن جرح و تعدیلش کن، شرحش کن، این بخشش نه اون بخشش نه، و اصلا کانسپت کتاب یه جایی ممکنه عوض شه. داشتم میگفتم چیکار میتونه بکنه اون نویسنده که امرار معاشش که خیلی هم به سختیه با چاپ کردن کتابشه که تیراژش 700-800 تا هم ممکنه نرسه، مجبور سری دوزی بکنه، سالی یه دونه بنویسه، کیفیتش میاد پایین. چیکار میتونه بکنه؟ یکی از راهاش اینه که اون آدم کتابش رو تو تلگرامش نسخه PDF عرضه بکنه، زیر تیغ سانسور هم نره، اگه حالا میخواد هزینه‌شو بپردازه، حرفشو بزنه و مخاطبش بیاد باش همکاری بکنه، اونی که میخوندش بیاد باش همکاری بکنه. فکر نمی‌کنی وقتش رسیده که خودمون توی کامیونیتی یوتیوب یه مقداری آستینا رو بالا بزنیم، اینو ترویج بدیم که اگر شما کانتنتی میبینی که این کانتنت از نظرت کانتنت فاخریه، کانتنتیه که دردی ازت دوام میکنه، کمکی بهت میکنه، هر چقدر کم اما باید سعی بکنی حمایتش بکنی. ببین این موضوع لایک و کامنت کردن که میگی، از روزی که من فیوزو شروع کردم الان تقریبا مثلا 2 ماه خیلی جدی شروعش کردم. اصلا نمیگم اینو دیگه، اصلا نمیگم که کانال رو سابسکرایب بکنید، کانال رو لایک بکنید، متنفرم از این موضوع، چون یه الگوریتم اینو داره به من حقنه میکنه که هی بیا اینو بگو، هی از مخاطب بخوابه. خب مخاطب خودش باید بدونه که اگه، یعنی کمترین مسئولیت پذیری یه مخاطبه ها، شما کانتنت رو میبینی ازش لذت بردی، این واموندرم بزن دیگه خودت بزن، این کمک میکنه که بیشتر منتشر بشه. فکر میکنم باید بیشتر کار بکنیم برای پرورش مخاطب حرفه‌ای. این که میگی درسته، تا جایی که آدم از دستش برمیاد باید کمک بکنه که فرهنگ‌سازیش انجام بشه و حقیقتش هم داریم بچه‌ای که خیلی هم
با من توی این قضیه حمایت هم میکنن. به من 1-2 مورد توی جلسات مشاوره داشتم که طرف جلسه مشاوره رو گرفت، پول واریز کرد، صحبت کردیم، گفت من اصلا جلسه مشاوره رو نیاز نداشتم. گفتم خواستم با خودت حرف بزنم و ازت تشکر کنم، همین. حالا کانال هم نگاه کردی 4 تا نکتم بگی اوکیه، ولی اونم نگام نکردی مهم نیست. من فقط این جلسه مشاوره رو گرفتم که بگم که این همه سال مثلا تولید محتوا کردی، من از فلان سالشم دنبال می‌کردم، دمت هم گرم. همین، فقط خواستم 2 کلمه با حرف بزنم و همین. واقعا هستن کسانی که همین الانم بخوان حمایت بکنن، یعنی مخصوصا اگر مخاطب شما بزرگسال‌تر باشه. برای من این پیش افتاده این قضیه. آره اینجوری داریم، ولی اینکه به شکل عام همه این قضیه رو داشته باشن و بخوان ارزش قائل بشن برای محتواه، نمیدونم، شاید اصلا ما خودمون نکردیم. یعنی یه پلتفرم داخلی مثلا نداریم. داریم چرا داریم، برای دونیت و اینا، مثلا ریمی تو اینا هست که برای بچه گیمره، ولی خب همه میتونن استفاده بکنن. هیچ وقت نیومدیم مثلا تو برنامه بگیم که حمایت کنید. اصلا نه که بگم این حمایت رو الان من میخوام بذارم جیبم، فرض بگیریم برای فرهنگ‌سازی بگم آقا شما حمایت بکنید، من اینو میریزم به حساب خیریه، یا اصلا وصلش میکنیم صاف خیریه، که فرهنگش یواش یواش جا بیفته که آقا شما اگر از این محتوی خوشت اومد حمایت کنی، باعث میشه که اون رونق بیشتری بگیره و شما کانال‌های اون سبکی، آدم‌های اون سبکی رو بیشتر ببینی و همه این وسط نفع میبرن اگر محتوای بهتری تولید بشه توسط همه. و من خیلی دوست داشتم مثلا این جا میافتاد که اون کسانی که حالا بازدید بالا ندارن و محتوای تخصصی درست میکنن حداقل بتونن از این راه‌ها یه خورده درآمد داشته باشن. چون قضیه که گفتی اسپانسر واقعا سراغ کانالای کوچیک نمیره. اسپانسر همه دنبال این هستن که برن یه آدم گنده رو پیدا بکنن، برن اسپانسر اون بشن که دیده بشن، و اون کوچیکه معمولا چیزی گیرش نمیاد. تا حالا تو درخواست‌های مشاورت با چیز عجیب و غریبی مواجه شدی؟ بعضی چیزایی که دیدم مثلا برام عجیب بود، که مثلا یه دختر بچه مثلا 16-17 ساله کانال داشته تو حوزه مثلا ویدیوی کوتاه و واقعا به درآمد مثلا 40-50 میلیون تومان رسیده بوده، بعد کانالشو از دست داده و الان داشت تلاش میکرد که کانال دومو بزنه. من خیلی برام جالب بود که مثلا با این سن که 16-17 ساله باشی ولی دنبال راه اندازی کانال و درآمد داشتن و اینجور چیزا باشه، خیلی برام جالب بود. مورد اینجوری داشتم، ولی حالا موردی که خیلی مثلا عجیب غریب باشه نه، اونجوری نبوده. به کسی که میخواد محتوای زرد تولید بکنه مشاوره میدی؟ ببین من یه سری از محتواها رو یه بار مشاوره دادم دیگه ندادم. یعنی اصلا نوشتم توی فرم مشاورم که به این سب کانالا مشاوره نمیدم. چی بود؟ اسم کانالاشون چیز بود، داستان‌های واقعی. بعد شما میرفتید، من یکیشو رفتم باز کردم، بعد نگاه کردم داستان واقعی چیه، از این داستانای سکسیه. بعد از اینا که عموم منو خف کرد، نمیدونم اینجوری که فلان، که از اینا داستانشو میام حالا تو پادکست میخونن و اسمشو گذاشتن داستانای واقعی. بعد عمومشون تیک مثبت 18 رو نمیزدن. من نه به خاطر حالا بحث اینی که این محتوا برای حالا کم سن و سال مناسب نیست و اینا، اصلا یا از دید مذهبی اینا بهش نگاه نمی‌کنم. از این جهت که شما داری کاری انجام میدی که خلاف گایدلاین این پلتفرمه. اینجا اصلا توی قسمت گایدلاین، کامیتی گایدلاین نوشته صحبت کردن در مورد هر چیزی، اصلا حتی صوتی، که سکشوال گراتیفیکیشن داشته باشه، یعنی باعث برانگیختگی جنسی بشه، روی این پلتفرم ممنوعه. و چون یوتیوب زبان فارسی رو مثل انگلیسی نمیفهمه، خیلی هم زیاد بودن کانالایی که اینجوری فعالیت میکردن. من دوست ندارم مجموعی رو یا شخصی رو پروموت کنم که داره با خلاف کردن روی این پلتفرم فعالیت میکنه. فقط به همین دلیل؟ آره دیگه. حالا اینکه طرف مثلا محتوا میخواد زرد تولید کنه، تصمیم گیری با خودشه که حالا چی میخوای تولید بکنی. من کاری به تولید محتوا ندارم، ولی هر چیزی که خارج چارچوب تعریف شده یوتیوب باشه، خلاف باشه، من اونا رو تحت هیچ شرایطی مشاوره نمیدم. مثلا البته نیومده اون شخص از من مشاوره بگیرم، ولی باورت نمیشه آموزش ساخت بمبم ما داریم به فارسی توی یوتیوب با مواد شیمیایی. واقعا طرفی همچین محتوایی درست کرده گذاشته. شما اینو به انگلیسی درست بکنی به ساعت نمیکشه، بلاک میشه. اصلا شاید ریپورتت هم بدن به FBI که این آدم اومده داره آموزش بمب میده. ولی واقعا هم چیزایی تو فارسی داریم. تا موقعی که طرف تو کامیتی گایدلاین فعالیت بکنه، من مشکلی ندارم که کمکش بکنم. البته میگم مثلا بهش میگم محتوا که داری درست میکنی، مثلا یه جورایی حرفمو میزنم توی جلسه، ولی خب تصمیم گیری با خود طرف دیگه. دوست داره
تولید بکنه من چی بگم. البته سوال برام به وجود اومد چون الان خیلی یوتیوب بهتر میفهمه زبان فارسی رو، اینکه چه جوری. البته خب اون بحث الگوریتمی که گفتی که خب براش مهم نیست، هرچی که بیشتر دیده رو ریکامند میکنه. واقعیت اینه که گایدلاین های شبکه‌های اجتماعی رو میشه دور زد، چون وقتی به یه کلماتی حساسه، البته الان خیلی بهتر شده، به ویژه از زمانی که یوتیوب به AI هم مجهز شده فکر میکنم بهتر شده چون من خودم احساس میکنم که فریم بای فریم تحلیل میکنه چیزی که تولید میکنیم، چون میفهمم که یه سری چیزایی میفهمه توی هشتگایی که پیشنهاد میده که اصلا حتی تو صحبت هم راجع به صحبت نشده ولی تو تصویر چیزی بوده. برای هم یه کمی عجیبه برام که چجوری الان هنوز این کار میشه یا نه. ولی از جنبه دیگه ای من این سوال پرسیدم، ممکنه به یه کانتنت زردی شما کسی میخواد ازت مشاوره بگیره، کانتنت سخیفی هم مثلا تولید داره میکنه، بعدن که این کانتنت بزرگی میشه به واسطه مشاوره‌ای که دادی، حست چیه؟ ببین ته قلبش که آدم خوشش نمیاد، یعنی چون من خودم دارم محتوای آموزش تولید میکنم، بعد از اون ور چالش خیلی از آدمایی که میخوان تو حوزه آموزش فعالیت کنن رو میبینم، احساس میکنم که خب بابا اینا حقشونه که مثلا اینا دیدهشن. بعد الان از این سبک محتوای زرد خیلی هم زیاد داریم ولی خب از این طرفم به این قضیه نگاه میکنم که کامیونیتی فارسی الان متاسفانه این رو میخواد و شما هر کاری هم نکنی بازم یه عده میرن و محتوا رو تولید میکنن و این بازیده رو به دست میارن به هر شکلی. ولی تا حالا به این قضیه فکر نکردم که نه مثلا چون کانالت مثلا زرده، البته زرد سخیف تا حالا نداشتم و از اونه که خیلی چرک باشه محتوای مثلا کلی ریفرای جنسی توش باشه اینا نه، من اونا رو اصلا بعضی موقع فرمم یکی دو مورد پر کردن تماس نمیگیرم باهاشون که بیای مثلا مشاوره بهتون بدم. نه اینا که دارم میگم محتوای مثلا از همین محتوای فان و تفریحیه، مثل این چالش‌های سعی کن نخندی و نمیدونم از اینجور چیزهاست. محتوایی نیستش که بتونی بهش بگی محتوای فاخره، ولی از اونم نمیتونی بگی که از این محتوای چرکاست که اصلا ارزش نداره که تحت هیچ شرایطی کمک کنیم بهشون. تا حالا اونجوری نداشتم، بوده بعضی فرم پر کردن حقیقتش 2-3 مورد بود اصلا تماسم باهاشون نگرفتم که بهتون مشاوره میدم. چیزایی که خلاف گایدلاین باشه یا بهشون اطلاع میدم یا تماس نمیگیرم. مثلا یک دو مورد که اصلا توی فرم مشاوره نوشتم همون قضیه داستانهای واقعی، ولی چیزهایی باشه که خلاف گایدلاین هم باشه اصلا یا تماس نمیگیرم یا بهش اطلاع میدم که من این کانال رو مشاوره نمیدم این موضوعات رو. وقتی خودت نگاه میکنی که کانتنت زرد توی یوتیوب انقدر جلو میره و کانتنت عمیق‌تر نه، واکنش خودت چیه؟ اصلا احساس میکنی میشه این ماجرا رو با فرهنگ سازی درست کرد یا نه این سیلیه که میبره همه جا رو؟ چون میدونم که این ماجرا برای ما هم اینجوری نیست. واقعیت اینه که الان من کانتنت انگلیسی رو هم که میبینم، مثلا بزرگترین کانال یوتیوب دنیا برای مستر بیست دیگه، من نه دقیقاً واقعیت شو اگه بخوای من نمیفهمم داره چیه، یعنی این چیزی که اون جای ارائه میده به غیر از تفریح و سرگرمی چیز دیگری نیست و میفهمم که احتمالاً همه جای دنیا همین جوریه. آیا میخوام ازت بپرسم که وضعیت کانتنت فارسی هم این میزان این بالانس زرد بودن و نبودنش مثل بقیه جاهای دنیاست؟ بدتره بهتره؟ چی دیدی خودت؟ والا حقیقتش برای این قضیه من فکر کنم 1-2 ماه پیش ویدیو ضبط کردم وضعیت تأسف‌بار آموزش، نمیدونم ویدیو رو دیده باشی یا نه اصلا بالانس نیست. خیلی حجم محتوای چرت و پرتمون زیاده و تنوع نداریم. من حتی مقایسم کردم، یه عبارت یا به انگلیسی هم سرچ کردم به فارسی هم سرچ کردم، گفتم شما نتایج اول رو ببینید برای فارسی، تو انگلیسی هم میریم، انگلیسی هم همین وضعه، یعنی یه سری محتوایی که زرد و ارزش پایین داره بازدید بالا میگیره، ولی حتی تو محتوای زرد هم تنوع وجود داره. مال ما اصلا انگار همش دارن هدایتش میکنن سمت محتوای جنسی، همش اونجوری. حالا اون ویدیو رو اگه دوست داشتی نگاه بکن دقیقا متوجه میشی منظورم چیه. اصلا بالانس نیستش و من فکر میکنم که با فرهنگسازی یه کوچولو میشه بهترش کرد، ولی واقعیت اینه که این به قول خود این سیل انقدر قویه و عظیمه
که من و شما و 100 تا مثل مام نمیتونیم جلوش وایسیم که مثلا اینجوری نباشه. من در سطحی که در توان خودم باشه، مثل درست کردن همین ویدیو که ضبط کرده بودم، سعی میکنم که اطلاع رسانی کنم آقا اینجوری وضعیت بده و آدم ناامید میشه این وضعیت رو میبینه. خودم هم بخوای راستشو بخوام بگم یه موقعی دلسرد میشم که آقا مثلا کی بالاخره این وضعیت میخواد درست بشه. هر شبکه اجتماعی توی ایران شلوغ میشه عین اینستاگرام. نمونه‌های قبل از اینستاگرام چیا بوده؟ یه موقعی تلگرام که جمعیت خیلی توش زیاد بود همین جوری بود، حالا فیلتر شد، هنوزم ملت استفاده میکنن ولی خب باز خیلی بهتره. یاهو 360 نمونه قدیمیشه، شاید یادت بیاد چه وضعیتی بود. فیسبوک رو نمیدونم یادت میاد موقع که ایرانی‌ها توش زیاد بودن چه جوری بود. همش دقیقاً انگار کاربن گذاشتی کپی برابر اصل میشه، همشون یه شکل میشن. اونم به خاطر اینکه فرهنگ غالب فکر کنم جامعه ما الان این سمتیه و مردم اینجوری هستن. حالا که واقعا چجوری میشه این عوض کرد من نمیدونم. من میگم من سعی خودم اینه که یه محتوایی درست بکنم و یه استانداردی براش دارم و خیلی وقتا اون استاندارد رو کامیته اصلا دوست نداره. من میشینم کلی انرژی میذارم به شکل ریفرنس مینویسم همه چی رو اوکی بکنم، یه ویدیو که کامل باشه بتونه کلی سوالا جواب بده، ولی یه دفعه طرف میاد زیر همون ویدیو کامنت میذاره که خیلی معذرت میخوام چقدر زر میزنی، مثلا خلاصه بگو، حوصله ندارم. واقعا داشتم کامنت های اینجوری، ولی میگم که حالا یه نفر اینجوریه، مثلا بقیه واقعا کامنت که زیر ویدیو ما میبینی کلیشون آدمای مثبتن و واقعا درک میکنن، ولی خب تعدادمون کمه دیگه نسبت به اون جمعیتی که اون سبک محتوا رو تولید میکنن جمعشون زیاده. نمیدونم چه کار میشه براش کرد، ولی من فکر میکنم که زور ما به این راحتی نمیرسه، چون دیدیم خیلی سعی کردن تو پلتفرم‌های مختلف جلوی این جریان وایسن ولی موفق نبودن. بعد خیلی بیشتر باشه جمعیت آدمایی که سعی کنن فرهنگ سازی بکنن در مورد این قضیه. من فکر میکنم اگه اونایی که توی این پلتفرم بازدید کننده خوبی دارن اگه با هم یه کامیونیتی درست بکنن و میدونی مثل یه کمپینی بشه واقعا توافق کرد بین کسایی که توی این کامیونیتی دارن کار میکنن و بازدید کننده زیاد دارن، بتونیم یه کمپین درست بکنیم، خیلی میشه تاثیرگذار بود تو این زمینه. چون اگه شما منظورت اینه که برگردیم حاکمیت بخواد برای فرهنگ کاری بکنه که اصلا تو اولویت صدم هم نیست. از اینا من رد میشم. گفتی شبکه‌های اجتماعی رو انگار کاربن گذاشتیم رو هم. قرون دارم ما تو شبکه اجتماعی گند زدیم که گند زدن توش راحت نبود، ما توییتر هم به گند کشیدیم. یعنی توییتر وحشتناک شده. توییتر باز اصلا انگلیسیش هم چک کنی یه خورده اصلا جوابش اونجوری هستش. لینکدین که دیگه مال کاره. تو لینکدین هم شما میری الان دقیقا این وضعیت مسخره رو شما تو لینکدین هم تا حدی میبینی. لینکدین عموما افراد برای کار و پیدا کردن کار و به اشتراک گذاشتن تخصصشون استفاده میکنن. برو ببین چه محتوایی الان اون تو دیده میشه. من خیلی کم سر میزنم به لینکدین، ولی یه بار انقدر عصبی شدم چون یه مدتی هر کسی درخواست میداد تو لینکدین من اضافه میکردم. رفتم تمام این آدمایی که اینجوری بودن همه رو ریموو کردم. گفتم بابا اینجا اومدی داری این محتوا رو تولید میکنی، بابا دیگه اینجا رو حداقل برای کار تمیز نگه دارید. متاسفانه همه جا اینجوری میشه. یوتیوب هم خداییشو بخوام بگم من احساس میکنم که جو 3-4 سال پیشش که جمعیت کمتر بود تر تمیزتر بود تا الانی که حالا جمعیتش داره بیشتر میشه. آدم احساس میکنه که اینجا شلوغ شده، ولی به نسبت شلوغ شدنش هم حجم محتوای چرت و پرتش به همون نسبت هم بالاتر رفته. یعنی من فکر می‌کنم مثل اینستاگرام شلوغ بشه باز دوباره همون شکلی میشه، فقط با این تفاوت که اون موقع من و شما هم اگر یه محتوای تولید میکنیم که به درد 4 نفر میخوره بازدید راضیمون بکنی. یعنی الان شما میگی من 4000 تا بازدید میگیرم، اگه اینجا مثلا شلوغ بشه مثل اینستاگرام اون 4000 تای شما میشه 40000 تا، میشه 60000 تا، ولی الان اون اتفاق نمیفته چون جمعیت اینجا خیلی کمه و اون الگوریتمش هم یه جوریه که میگم بهای محتوای فاخر نمیده. نمیگه این آدم مثلا داره در مورد یه چیزی صحبت میکنه تعداد کانالاشون کمه محتوا با کیفیت اینو من بیشتر پروموت کنم. میگه نه مردم اینو میخوام منم میذارم جلوی چششون نگاه کنن دیگه، راضین با همین، راضین منم همین نشونشون میدم. مثلا طبع مردم هم فرق میکنه چون دائما چالش دوست دارن. مثلا اپیزود مجزایی تولید میکنی که مثلا یه ذره چه میدونم شاعره کمی تم سیاسی داشته، یهو مثلا بازدیدش میره رو 90000 تا 100000 تا، یا برمیگردی مثلا به موضوعی که خیلی ترند اون روز نیست یا نگاه خاصی نداره، خب یه سری مخاطبان وفاداری داره که اونا فقط میان نگاه میکنن.
یه سوالی داشتم ازت. این فیلتر شدن اینستاگرام کمکی به بزرگ شدن کامیونیتی یوتیوب کرد یا نه؟ چون دیگه هر کی می‌خواست بره تو اینستاگرام هم فیلتر بود دیگه، بعد وی پی ان استفاده می‌کرد، خب دیگه اون وقت یوتیوب هم در دسترسش بود. تاثیر گذاشت؟ والا من از بچه‌ای که پیجای بزرگ داشتن سوال کردم، گفتن 1% تاثیر گذاشت، ولی اونقدری که خیلی‌ها رو بتونه هدایت کنه نه. تا الان مثل این که اون اتفاق به اون شکل نیفتاده. ولی از طرف یه چیزای جالبی هم می‌بینم. الان می‌بینم که بعضیا دارن یه راههایی پیدا می‌کنن که از اینستاگرام آدم‌ها رو هدایت کنن سمت یوتیوب. مثلا از همین محتوای سرگرمی مثل بلایند دیت و از اینجور چیزا ضبط میکنن، حالا با فرمای مختلف. شبیه بلایند دیته ولی حالا بلایند دیت هم نیست. بعضی حتی روبرو هم میشینن در مورد چیزی صحبت میکنن و احتمالاً دیده باشی. میان تیکه های بسیار جنجالیش رو انتخاب میکنن میذارن تو اینستاگرام، بعد میگن حالا ویدیو کامل اینو میخوای ببینی برو توی یوتیوب ببین. یعنی اولی ایجاد انتظار شدید میکنن، مخصوصا اگر حرفی که اون آدم زده اصلا میرن سلکت میکنن، یه تیکه رو انتخاب میکنن که طرف یه حرفی زده باشه که بره رو مخ بقیه، طرف بخواد بره مثلا یه بد و بیرایی هم به این آدمه بگه. اینو میذارن توی اینستاگرام، بعد میگن که حالا اگه میخوای کاملش رو ببینی بیا برو یوتیوب رو ببین. و چون الان جفتش فیلتره، من فکر کنم که حالا این ارتباط بهتر برقرار شه. 1-2 نفر که اونجا پیجای مثلا نزدیک میلیون دارم و دیدم که از این تکنیک‌ها استفاده کردن، واقعا براشون جواب داده. حالا اینکه از قبل جواب میداد رو نمیدونم، من زمانی اینها رو دیدم و زیر نظر گرفتم که اینستاگرام فیلتر شده بود. آره بود، حتی تو موضوعاتی که من فکر نمی کردم طرف بتونه توی یوتیوب بازدید بگیره براش، طرف بازدید خوبی تونسته بود به نظر من از اینستاگرام بکشه. چون هر جوری من بالا پایی می کردم اون محتوا روی یوتیوب نباید اونقدر بازدید میگیره. این مشخص بود ترافیک داره از جای دیگه میاد و به احتمال زیاد از اینستاگرام میومد، چون طرف تو اینستاگرام پیج 800,000 تایی داشت. برای این ازت پرسیدم که من تجربهشو داشتم، ولی توی مثلا پرژن پوئتری چون گفتم به مخاطب من بیشتر بیرون از ایران بود و نگاه میکرد، خب خیلی فرق نمیکرد زمانی که فیلتر شد نشد. الان که دارم پادکست رو میبرم جلو، همین کاری که میگی رو میکنم منم. یعنی تیزر گفتگو رو توی اینستاگرام میذارم و بعد لینک میدم به یوتیوب و خب میان نگاه میکنن، چون دیگه جفتش فیلتره، میان این کار رو میکنن. فقط یه نکته ای، وقتی لینک میدی، لینک تو به چه شکل میذاری؟ دیپ لینک میسازی یا نه لینک ساده میذاری؟ یکی از مشکلاتی که الان به وجود میاد اینه که شما موقعی که اونور یه استوری بذاری و لینک یوتیوبت رو بذاری داخل اون استوریه، کسی روی استوری لینک داخل استوری کلیک بکنه، یه مرورگری داخل خود اینستاگرام باز میشه و طرف توی اون یوتیوب براش لود میشه. وقتی توی اون لود بشه، چند تا مشکل برای کاربرای ایرانی هست. اولا که طرف توی اون لاگین نکرده، وقتی لاگین نکرده باشه نمیتونه هیچ اینتراکشنی باهات داشته باشه، نمیتونه لایک بزنه، نمیتونه کامنت بذاره، حتما باید لاگین کنه. و چون عموم افراد وی پی ام میزنن، موقعی که تو مرورگر باز میشه بعضی موقع اجازه دیدن ویدیو رو به شما نمیده، میگه که اول لاگین کن تا من بذارم ویدیو رو ببینی، چون با وی پی ان داری میای، به خاطر اینکه جلوی بازده فیک و اینا رو بگیره. خیلی از کسانی که از اینستا میخوان بیان میخورن تو دیوار. اگر اونجوری بیای باید حتما دیپ لینک بسازی. یه سری سایت ها هستن برای شما دیپ لینک میسازن، یعنی شما لینک یوتیوبش میدی، یه لینک جدید بهت میده، بعد اون لینک رو میذاری توی استوریت، وقتی کسی روش کلیک میکنه تو اپ یوتیوب براش باز میشه، یعنی اپ یوتیوب روی گوشیت میاد بالا، بعد اونجا ویدیو شما نمایش داده میشه. اون موقع هم میتونه لایک بزنه، هم میتونه سابسکرایب کنه، همون پیغامی که شما با وی پی ان اومدی مثلا برو لاگین کن و اینا رو احتمالاً بهش نمایش نده. اگر میخوای این کارو بکنی اونجوری انجام بدی، من فکر کنم افراد بیشتری بیان. من نه برخورد کرده بودم به این موضوع. البته که وقتی که تو مرورگر داخل اینستاگرام باز میشه اوپن اپ داره، یعنی اون بالا آیکون اپ هست، میتونن اونو که بزنن برن داخل اپ ببینن، ولی نمیدونن. آره این مشکل پیش اومده بود، خوب شد گفتی من بعد دیپ لینک بسازیم. یکی از سوالای دیگه ای که ازت داشتم، البته پاسخش رو من به عنوان تولید کننده محتوا میدونم، الان میخوام برم در قالب مخاطبی که ممکنه خیلی اطلاعات نداشته باشه و از جانب اون ازت سوال بپرسم. اول یه آمار به من بده که ما چند تا کانال یوتیوب داریم و چند درصدشون مانیتایزن. آماری که خود یوتیوب اعلام کرده که فکر کنم مال 1-2 سال پیش باشه، تاریخ دقیقش رو نمیدونم ولی اخیره، حالا مال 2-3 سال اخیر باید باشه. آمار 114 میلیون کانال یوتیوب فعاله و فقط 3 میلیونش مانتایزه تو کل دنیا. علت این که این کانال ها مانیتایز نمیشن چیه؟
یعنی بزرگترین علتی که میبینی استمرارشونه، عدم استمرارشونه؟ نه، به نظر من بزرگترین مشکلی که دارن نداشتن استراتژی تولید محتواست. بلد نیستن چجوری تولید محتوا کنن برای یوتیوب، مخصوصا تو حوزه انگلیسی. اینم خیلی خوب شد پرسیدی. یه تفاوت بزرگی وجود داره بین کامیونیتی فارسی و انگلیسی. تو کامیونیتی فارسی چون کامیونیتی فقیری داریم از نظر تولید محتوا، جمعیت اون کمه، کانالمون هم کمه، حجم محتوا پایینه، شما با اون متدایی که تو یوتیوب انگلیسی فعالیت میکنی اینجا نمیتونی بیای بالا. تو یوتیوب انگلیسی جمعیت انقدر زیاده و انقدر تولید محتوا شده، شما دست رو هر چیزی بذاری قبل از شما کسی رفته تو اون حوزه تولید محتوا کرده. شما باید بشینی بگردی، پتانسیل پیدا کنی، ببینی که من رو چی دست بذارم که اون کانال گنده روش مانور نداده باشه. و اینجا کلی تیپ و تریک هست، کلی ابزار هست مثلا ویدیو کیو و اینا که بهت کمک میکنه مخصوصا بگردی دنبال کانال های کوچیکی که تو هفته های اخیر دارن رشد میکنن. اگر یه کانال کوچیک تو هفته های اخیر چند برابر تعداد سابسکرایبرش بازدید گرفته باشه، این یه سیگنال مهمه که طرف دست گذاشته روی یه چیزی که ترنده احتمالاً، و کانال‌های بزرگ به احتمال زیاد درونش تولید محتوا نکردن که این با سایز کوچیکش داره میاد بالا. ولی تو فارسی اینا جواب نمیده، چون اولا این ابزار انگلیسی هیچ کدوم برای محتوای فارسی کار نمیکنه. محتوای فارسی اونقدر اصلا اشباع نشده که شما بخوای بری دست بذاری بگی من حالا ببینم کدوم و کانال‌های بزرگ مثلا پوشش دادم، من برم حفره‌هایی رو پیدا بکنم که کسی پوشش نداده باشه. الان کلی محتوا هست اصلا کسی براش کاری نکرده. من به نظرم تو محتوای فارسی اتفاقا کلی پتانسیل نهفته وجود داره، یعنی سه موضوعات هست کسی نیومده سمتش. اگه یه کسی بیاد تولید محتوا خوب بکنه یه دفعه دیدی کانالش بترک. نمونه هاش که مثلا تو سالهای گذشته داشتیم، ما اصلا کانال تو حوزه خودرو نداشتیم، ولی بعدا مثلا بنیامین اومد تو حوزه خودرو خیلی هم تمیز کار کرد، یه دفعه بازدید خیلی بالا گرفت. یا فکر کنم یه آقایی هم سالار ریویو که ایشون هم برای خودرو فعالیت میکنه، بررسی ماشین و ایناست، دقیقا همین اتفاق افتاد براشون، ایشون هم مثلا کانالش رشد کرد. یا همین قضیه بلایند دیت و اینا بالاخره نمونه‌های انگلیسیش بود، ولی یه کسی اومد تر و تمیز اجراش کرد با دکور خوب و مثلا ریتم جذاب. و آخرین ویدیویی که از این دوستمون که ویدیوی بلایند دیت میذاش من دیدم که حواسم بود به بازدیدش، تونست تو 10 ساعت 1 میلیون بازدید بگیره. تو کامیونیتی فارسی که اینقدر جمعیتش کمه تو 10 ساعت 1 میلیون بازدید گرفتن واقعا عدد درشتی بود. بز جلو خودم بگیرم راجع به این حرف نزنم. میدونم الان چی میخوای بگی، ولی همونطور که بهت گفتم همه اینو برمیگرده به الگوریتم. شما باید نگاه بکنی که جمعیت غالب توی یوتیوب چه رنج سنیه، دغدغه این رنج سنی رو شناسایی بکنی و محتوایی تولید بکنی که این رنج سنی بخواد نگاه بکنه. بحث بلایند دیت دقیقاً همین قضیه است. عموم جمعیتی که اینجا حضور دارن عموما جوونایین تو سن و سالین که دنبال رابطه و اینجور چیزا هستن و این شیرین ترین موضوع براشونه. من فکر کنم که از دلایلی که بازدیدهای بالا میگیرن این دوستان دقیقاً دست گذاشتن روی چیزی که متاسفانه تو جامعه ما به خاطر محدود بودنش و حالا آزاد نبودن جامعه به اون شکلی که حالا تو غرب هست، همینا دست به دست هم داده که این محتواها خیلی بازدید خارج از تصور بگیره. همین به انگلیسیش واقعا به نسبت حالا کانالای دیگه عددهای اینجوری رو به دست نمیاره. و حالا احتمالاً یه هم چیزی تو ذهنت بود حالا که چرا اینجوری بازدید اصلا رد شدن، یعنی ما یکی دو قدم هم عقب تریم دیگه. اونا تولید میکنن بعد ما میایم تولید میکنیم و نه من نمیتونم تو این زمینه واقعا نمیتونم تولید کننده محتوا رو مقصر بدونم، نمیتونم کسی که میشینه اینا رو نگاه میکنه که اصلا نمیفهمم برای چی ممکن نگاه بکنه رو مقصر بکنم. درست میگی، مسئله اجتماعیه، به خاطر محدودیت ها اصلا یه سری امکان رو نداریم تو جامعه و بعد اگه یک روزنه‌ای در یه شبکه اجتماعی ببینیم اون روزنه رو باز میکنیم و ورود میکنیم اونقدر بهش که دیگه از شکل روزنه خارج میشه. چند تا موضوع پیشنهاد بده اگه به ذهنت میرسه، چند تا موضوع پیشنهاد بده که به نظرت جاش توی یوتیوب فارسی خالیه و اگه کسی توش فعالیت بکنه احتمال موفقیتش بیشتر میشه. ببین هیچ وقت به این شکل بهش فکر نکردم که چیا رو میشه توش مانور داد، چون برای اینکه بدونیم چیا رو میتونیم روش کار بکنیم که نتیجه بگیریم شما قبلش بری آنالیز انجام بدی. من حالا هر چیزی رو اسم بیارم بگم این موضوع صرف علاقه شخصی خود منه. راه درستش اینه که من قبلش میرم سرچ میکنم
ببینم که قبل از اینکه من بخوام این کار انجام بدم کسی تو این حوزه فعالیتی انجام داده یا نه، اگر داده تو چه بازه زمانی چقدر بازدید گرفته و بعد از اون مثلا طرف بیاد این کار رو انجام بده. من مثلا چیزایی که فکر میکنم جاش خالیه تو یوتیوب انگلیسی زیاد میبینیم. حالا بحث پادکست است که حالا داره رونق میگیره، تعداد پادکست تصویری داره بیشتر میشه. بحث ریویو کتاب و بررسی کردن کتاب و خلاصه کتاب و این چیزا من خودم توی یوتیوب انگلیسی دنبال میکنم. این تو ذهنم بود که اتفاقا بهت بگم که خیلی جای کار داره، رشد میکنه کسی تو این حوزه ورود بکنه. متاسفانه دوستانی که اومدن هنوز نتونستن بازدید خیلی خوبی بگیرم، اما ناراحتم براشون، چون به نظر محتوایی که درست میکنم محتوای با ارزشیه ولی کامیونیتی آنچنان علاقه نشون نداده. بعد تو حوزه ورزشی به نظرم خیلی جای کار داره. ما نداریم کانالی که خیلی تخصصی توی حوزه ورزشی مثلا بیاد چیزی تخصصی آموزش بده. داریم ما بعضی مثلا حوزه دفاع شخصی اینا بازدید خیلی خوبی هم دارن میگیرن، ولی خب چیزای دیگه ای هم میشه میبینیم که بیان این کار انجام بدن. تو حوزه موسیقی اینم خیلی دلم میسوزه، کلی آدم هنرمند داریم ساز آموزش میده، بعد چقدر خوب آموزش میدن، بعد بازدید خیلی ناامید کننده است. یکی از دلایلش من حدس میزنم به خاطر قیمت بالای سازم باشه. مثلا دوستانی هستن پیانو درس میدن، شما ارزون ترین پیانو به درد بخور که بتونی باش کار بکنی حداقل باید 30 میلیون تومان برای هزینه کنی. خب چیز دیگه ای هم بخوای بخری صف کیبورد و اینا انگشتات خراب میشه. پیانو باید حتما کلیداش وزن داشته باشه و چیزی که وزن داشته باشه قیمتش میره بالا. بعد این دوستان میان فعالیت هم میکنن. بعد من حتی مشاورم داده بودم به یکی دو نفر، رضایت هم داشتن، یعنی گفتن که ما شروع کردیم برامون مشتری اومده که کلاس خصوصی برگزار بکنیم، ولی هیچ کدوم مشتری از داخل ایران نبودن، عموما ایرانیای مهاجری بودن که تو کشورهای اروپایی و آمریکا بودن، برای بچه‌هاشون دنبال مدرسی میگشتن که به زبان فارسی بتونه به بچه‌هاشون درس بده و اینا کلاسای اینترنتی برای بچه‌هاشون میگرفتن. ولی از داخل ناراحت کننده است. بعضی موقع تو کامنت ها میبینیم میگه خیلی دوست دارم ولی پولم نمیرسه بخرم. بذار یه ذره شخصی شیم درون خودت. ویدیویی تا حالا منتشر کردی که ازش پشیمون شده باشی؟ ویدیویی که ازش پشیمون شده باشم نه به اون شکل. شاید مثلا توش یه جمله گفته باشم که بعداً پشیمون شدم چرا این جمله رو گفتم، مثلا کاش اینو توش نمیگفتم. و معمولاً هم اگه حرفی رو زده باشم از توی ویدیو حذف نمی‌کنم. مواردی بوده از توی ویدیو حذف کردم ولی مثلا توپق و اینا بوده، ولی مثلا حرفی اگه زده باشم پاش وای میستم میگم گفتم دیگه توی ویدیو. ولی تا حالا ویدیویی که ضبط کنم بگم کاش این اصلا ضبطش نمی‌کردم منتشرش نمی‌کردم نه تا حالا نداشتم. از کلیک بیت تا حالا استفاده کردی؟ آره الانم اتفاقا بیشتر استفاده میکنم. زحمت چه میندازم گردن چت جی پی تی، موضوعم براش توضیح میدم، میگم من یه ویدیویی ضبط کردم، حتی بولت پوینتش هم بهش میدم، اون سیاهی که نوشتم برای کارم میدم بهش، میگم که این سرفصلاشه در مورد این ویدیو ضبط کردم و به این اعتقاد دارم. حالا این رو که بهت گفتم برای این سیت تیتر رو من پیشنهاد بده که هم کلیک بیت باشه، هم سئو باشه، هم کنجکاوی آدم‌ها رو تحریک کنه. بعد بهم پیشنهاد میده ولی سعی میکنم اونی انتخاب بکنم که توی ویدیو بتونم ازش پشتیبانی بکنم. تیتری نمیزنم که توی ویدیو در موردش حرف نزنم. متاسفانه تو کامیونیتی فارسی این رو زیاد میبینم. من طرف تیتری زده، همین چند وقت پیش یه دونه ویدیو دیدم، مثلا یه سری از دوستان هستن که ویدیوهای مستر بیست رو دوبله میکنن. یکیشون اومده بود ویدیو ضبط کرده بود که واکنش مستر بیست به دوبله ویدیوش توسط ایرانی‌ها. بعد من کنجکاو شدم ببینم، چون من اخبارش رو دنبال میکردم، احتمال خیلی کمی وقت داشته باشه دنبال همچین چیزی بره. خب آره دقیقاً که این آدم مثلا وقت این قضیه رو نداره بیاد در مورد این قضیه صحبت بکنه. نشستم ویدیو طرفو نگاه کردم، 10 دقیقه حرف زد، دروغ بود، اصلا مستر بیست هیچ واکنشی نسبت به این قضیه نشون نداد و فقط می‌خواست بازدید بگیره. منم اینجور ویدیوها رو میبینم در جا روی کانالش میذارم نات اینترستد که این آدمو دیگه اصلا به من پیشنهاد نده، یه دیسلایک هم میذارم از ویدیو میام بیرون، چون احساس میکنم بهم بی‌احترامی شده، وقتمو تلف کرده طرف. آقا خب چرا دروغ میگی، بیا راستشو بگو. منم دوست ندارم تو ویدیوم دروغ بگم، یعنی همون چیزی که میدونم. حالا یه خورده شاید پیاز داغشو زیاد کنیم، مثلا تیتر یه جوری باشه که آدمو کنجکاو شه روش کلیک بکنه، ولی دروغ نمیگم تو ویدیو. واکنشت به اولین ویدیویی که ازت پخش شده چیه وقتی میبینی؟
افتضاحه. انگار صورتمو گریس مالیدن. بعد نشستم 2 تا نورم دارم، 2 تا نور کوچیکی که سافت باکس هم نداره، قشنگ تمام صورتم براقی افتاده، انگار عرقم کردم روی اون گریسی که هست. اصلا تو دوربین نگاه نمی‌کنم، همش این ور اون ور دارم نگاه می‌کنم. بعد کلی فیلر استفاده می‌کنم، از این کلماتی که پر کننده که بین جملات شما میگی که سکوتو بشکنی، از اونها توش خیلی زیاد دارم. بعد خیلی بد نشستم رو صندلی، همه چیش افتضاحه. تازه این ویدیویی بوده که من کلی سرش تمرین کرده بودم، قبلش رفتم و تحقیق کرده بودم که ویدیو اولم خوب در بیاد، ولی خب مال هیچ کی ویدیو اولش خوب در نمیاد. من همین الانش هم از ویدیوم رضایت ندارم، احساس میکنم که خوب نمیتونم ارائه بدم، یعنی خیلی بهتر باشه و خیلی با انرژی تر باشه و خیلی روونتر باشه. من سر روون بودنش مشکل دارم، احساس میکنم اون سیال بودنش اونجوری نیستش که من دوست دارم باشه، بعد بیشتر روش تمرین کنم. معمولا خود انگلیسی زبانم اونایی که خیلی خوب ارائه میدن، من بعضیاشون رو دیدم، طرف میگه من قبل از اینکه ویدیو رو ضبط کنم 3 الی 4 بار اون ویدیو رو کامل تمرین میکنم از اول تا آخر، بعد میشینم جلوی دوربین و ویدیو رو ضبط میکنم. من خیلی وقتا نمیکنم، من نهایت مثلا 1 بار تمرین کنم. من معمولا این کارو میکنم، اون مبحث رو تایمر رو روشن میکنم روی ویندوزم که ببینم چند دقیقه میشه این مبحثی که میخوام بگم، همون رو برای خودم توضیح میدم. بعد نگاه میکنم ببینم از زمان چجوری بود، طولانی شد، کوتاه، میتونم بیشتر توضیح بدم، بعد کوتاهش میکنم، بعد سری دوم دیگه ضبطمو انجام میدم. یه مدتم که تلپرامپتر میذاشتم، اسکریپت رو کامل مینوشتم و از رو میخوندم، ولی خیلی برام عجیبه که برام نتیجه عکس داد. تلپرامپتر گذاشتم مردم کمتر دوست داشتن، یعنی متوسط بازدید ویدیو رو که چک میکنم موقعی که فعل بدایه صحبت میکنم مردم بیشتر دوست دارن. شاید یه دلیلش این باشه که فعل بدایه که صحبت میکنم انرژی بیشتری تو صدام هست و این بالا پایین رفتن صدای به نسبت اینکه از رو میخونم بیشتره و این شاید به دل مردم بیشتر میشینه. و بعد از یه مدت از تلپرامپتر استفاده نکردم، فقط یه چیزایی که نمیشه حفظش کرد اونا رو میذارم تو تلپرامپتر که از رو بخونم، مثلا آماری چیزی میخوام بدم اونا رو از رو تلپرامپتر میخونم. یه جورایی به شکل ترکیبی از تلپرامپتر و فعل بداهه گفتن استفاده میکنم. یکی دلایلش اینه که معمولا وقتی آدم از تلپرامپتر استفاده میکنه، متن رو که میخوای بنویسی نحوه نگارشت خیلی مهمه، بعدن تو چیزی که ارائه میکنی خیلی مکانیکی میشه وقتی که از رو تلپرامپتر میخونی، به ویژه محتوای آموزشی رو انگار قشنگ. اینم یه راهی داره، شما گوگل داکس باز بکن docs.google.com، یعنی همون یه چی بهش میگن یه سند گوگل داکس باز میکنی، یه گزینه داره که شما میتونی صحبت کنی اون برات تایپ میکنه، همین قابلیت اسپیچ تو تکستی که داره صحبت رو به متن تبدیل بکنه. من از اون استفاده میکردم برای نوشتن اسکریپتم، یعنی تایپ نمیکردم، حرف میزدم اون تایپ میکرد، بعد من اصلاحش میکردم میرفتم جمله بعدی که همون حس صحبت کردنم توی اسکریپت باشه، یعنی همون حرفم باشه، ولی بازم وقتی تمیزش میکنی یه خورده از اون حالت خارج میشه. چت جی پی تی هم این کارو میکنه، یعنی به چت جی پی تی هم میتونی متن بدی بگی اینو لحنشو صمیمانه تر بکن، به صلاح دید خودش هر برای دلش بخواد سرش میاره، میکنه این کارو. از نظرت کیفیت مهمتره یا کمیت برای موفق شدن تو یوتیوب؟ هر جفتش حقیقتشو بخوای مهمه. من میگم که یه کیفیت حداقلی رو شما بهش برسید که از اون کمتر دیگه نباید باشه، یعنی کیفیت صدای مشخصی رو ما باید داشته باشیم، کیفیت تصویر مشخصی رو ما باید توی ویدیومون داشته باشیم و اسکریپتی که داریم یه کیفیتی رو باید داشته باشه. بعد از اون سعی کنیم تعداد بیشتر ضبط بکنیم، نه اونم نه خیلی ها، مثلا هر روز ویدیو ضبط کنیم. من مخالفم، من معمولا به بچه‌ها پیشنهادم اینه که 2 تا در هفته ویدیو ضبط بکنن، ایدئال من 2 تاست دیگه، حالا 3 تا تونستید خیلی خوبه، ولی بعضی میگن هر روز، میگم نه اونجوری هم نه. ولی از طرفی اگه خیلی بخوای درگیر کیفیت بشی واقعا جواب نمیده. من یه مثالی هم توی یکی از ویدیو زدم، این واقعا یه آزمایشی که انجام شده. 2 تا گروه درست کردن که اینا سفالگری انجام بدن، کوزه درست بکنن. به یکی گفتن 30 روز تحقیق بکن، تو روز 30 بیاید یه دونه کوزه بر ما درست بکنید سفالی. به گروه دوم گفتن هر روز یه کوزه سفالی درست بکن. آخر سر اومدن کوزه‌های سفالی روز 30 گروه اول و دوم با هم مقایسه کردن، تمام کوزه خوبا برای کسانی بود که هر روز یه کوزه جدید درست کردن. تجربه کردن این چیز خیلی کمک میکنه که شما کیفیت کارت بره بالاتر. صرفاً فیلم دیدن، ویدیو دیدن
تئوری کار انجام دادن کیفیت کارت بالا نمیبره. لازمه که شما دستتو کثیف بکنی، برید توی دل اون کار خودتون کار انجام بدی تا کیفیت یواش یواش بره بالا. یعنی جلو دوربین نشستن یواش یواش شما رو بهتر میکنه، صحبت کردن شما یواش یواش بهتر میشه. حالا هر چقدر شما کتاب بخونی، با کتاب و اینجور چیزا و دیدن ویدیو دیگران که یوتیوبر نشده. به همین خاطر جفتش باید با هم باشه، یه کیفیت حداقلی و شروع کنی حداقل هفته 2 تا رو داشته باشی و سعی کنی توی هر ویدیو یک قسمتی از کار قبلی تو بهتر بکنی. ویدیو خودت نگاه بکنی از دید بیرون، که وقتی به خودت نگاه میکنی متوجه میشی. مثلا من دیدم که خیلی تو صحبتام مثلا میگن از این اصوات پرکننده زیاد دارم، یا مثلا تو یکی از ویدیوام هست شمردم فکر کنم 17 بار گفتم که عرض کنم خدمت شما. اینو هی گفتم بعد وقتی خودم نشستم گوش کردم چرا اینقدر اینو زیاد میگی، خب سعی کن دیگه نگی. بعد اینا رو که بهش توجه میکنی یواش یواش هی بهتر میشه. بعد حالا گفتم صدامو بهتر بکنم، نورمو بتونم بهتر بکنم، سافت باکس برم برای خودم درست بکنم، لول به لول که بری بالا، تجربه هم کسب کنی تو یوتیوب بهتر میشه. به عبارتی آدما که 50 تا ویدیو ضبط میکنن دارن آزمون خطا میکنن که من چجوری جلو دوربین آدم بهتری بشم. اینجوری نیستش که بعد از 50 ویدیو یوتیوب با الگوریتمش به شما رتبه بهتری بده. شما بعد از 50 تا ویدیو تولید کننده محتوای بهتری میشی و مردم ویدیوی شما رو احتمالاً بهتر نگاه میکنن. همین باعث میشه که شما بازدید بالاتر بگیری بعد از 50 تا ویدیو و احتمالاً کانالت رشد کنه. من برمیگردم ویدیو اولمو میبینم، تا کلی هم انرژی گذاشته بودم دیگه، بعد الان دیگه راحت‌تر خب این کارو میکنیم دیگه. ویدیو اول شما استراب داری من چی بگم، چه جوری بشینم، الان میمیک صورتم چه جوری باشه فلان اینا، و کلی با حساسیت برم تو فلان لوکیشن. حالا با امکاناتی هم نداشتم موقع با این موبایل شروع کرده بودم مثل تو با 2 تا LED پنلی که بعد با یه پیرن سفید روبروش نورشو سافت میکردم. وقتی برمیگردم اولین ویدیومو میبینم میخوام از روی کره زمین ناپدید شم. یعنی اصلا دلم میخواد واقعا ناپدید شم. و خب دیدیم که معمولا اولین ویدیوهای خوبی داره چون خیلی قدیم بوده تو کانال، نمیتونم هم حذفش کنم ولی نگاش میکنم حالم از وجودم به هم میخوره. فکر میکنی الان پیشرفت کردن تو یوتیوب راحت تره یا 3 سال پیش؟ حتما الان راحت تره، جمعیت خیلی بیشتر اینجا اومده و الگوریتم یوتیوب هم یه جورایی تغییراتی داشته. من خیلی میبینم کسانی که کانال تازه زدن و خیلی خوب رشد میکنن. من تو مشاورهام داشتم یه خانمی بود، حالا محتوایی که درست میکرد بیشتر همین حواشی سلبریتی ها و اینا بود، اون خانومه خیلی خوب ارائه میداد. یعنی از این خانومای خیلی خوش صحبتی که خیلی با انرژی صحبت میکنه و ویدیو ضبط کرد. مثلا ویدیوی 3 4 ایشون به 10 12 هزار تا بازدید رسید، از هیچ جام ترافیک نمیریخت روش. من رفتم آمارشم چک کردم، از جای ترافیک روش نمیریخت. الان داره بازدید خوبی میگیره، یعنی 6 ماه نشد که کانالش مانتایز هم شده، داره بازدید خوبی میگیره. بعضی اصلا ساخته شدن برای این کار، بعضی خیلی جلو دوربین خوبن، از همون اول که میان شروع میکنن خیلی خوبن. برعکس بعضیا با اینکه آدمای متخصصی هستن تو حوزه‌های دیگه جلو دوربین اصلا خوب نیستن. یعنی هر چقدر طرف به خودش فشار میاره بازم اون حس حالا نداره. تمرین کنه خوب میشه ولی خب شاید به نسبت این جماعت اون آدم باید مثلا 1 سال زحمت بکشه تا برسه به نقطه شروع این آدمی که خوب حرف میزنه جلو دوربین. یه میزانی اعتماد به نفس میخواد، صرفاً میزان دانش با ارائهش، با نحوه ارائهش خیلی میتونه رابطه مستقیمی نداشته باشه. برای همین خیلی مربی خوبی نمیشن، معلم خوبی نمیشن. هیتر داری؟ هیتر که همین الانش هم بعضی میان کامنت میذارن دریوری به میگن، منتها تعدادشون بسیار بسیار اندک شده به نسبت روزهای اول. تو بحث یوتیوب موقعی که تازه کارتو شروع میکنی خیلی تجربه تلخیه. تمام همکارام هم این مسیر رو طی کردن، درکشون میکنم. میای میخوای یاد بدی به بقیه رشد کنن، بعد همه میان میگن که بلدی برو بر خودت بکن. مثلا ویدیو ضبط میکنی چجوری سابسکرایبر بگیریم، یکی میاد بعد و بیرون میگن و رکیک صحبت میکنن که فلان فلان شده، تو بلدی برو بر خودت سابسکرایبر بگیر. یا مثلا می کمک میکنی جلو دوربین اینجوری خوب باشی، مثلا میاد میگه فلان فلان شده، تو مثلا مگه خوبی جلو دوربین که اومدی داری یاد من میدی. واقعا تجربه بسیار دردناکیه. یعنی شما می کمک بکنی و طرف میاد با بیل میزنتت واقعا. بعد من خیلی از این کامنت ها داشتم. یعنی یه پوشه درست کرده بودم گم کردم، کاش اون پوشه رو نگه می‌داشتم، یعنی داشتمش یه جا رو هاردی جایی گم شد.
اینا رو اسکرین شات گرفته بودم، کامنت ها رو نگه داشتم بعد ویدیوهایی که بهم گفته بودن که بعداً براش ویدیو ضبط کنم. متاسفانه توی جابجایی کردم بین هاردان نمیدونم چه اتفاقی افتاد، یادم رفت اینو کپی کنم، الان ندارمش. بعضیا هستن من تا ویدیو میذارم تا هم 5 دقیقه اول خودشونو میرسونن برای ویدیو من دیسلایک میزنن و ویدیو مثلا 15 دقیقه است. مسلماً این آدم ویدیو منو کامل ندیده. یا تو کانال تلگرام میذارم، تا میذارم طرف میاد توی کانال تلگرام دیسلایک میزنه روی همون پستی که مثلا ارسال کردم. اون اینتراکشن شما فعال کردم که طرف بتونه لایک و دیسلایک و اینا بزنه، در خودش میرسونه دیسلایک میزنه. مشخصه که هیتر طرف، ولی خب تأثیری هم نداره، طرف خودش داره قصد میکنه، من که دارم محتوام تولید میکنم. و واقعیت اینه که شما هر کاری هم که بکنی هیتر هست، ولی اون آدم هم که شما رو قبول داره تعدادشون به مرور زمان بیشتر و بیشتر میشه. نه اصلا همیشه بیشتره که آدم ادامه میده، ولی کما اینکه بگو تا من یه تجربه جالب بهت بگم که قشنگ قش کنی خنده. کما اینکه الان بعد از اینکه من مثلا بحث مشاوره رو اضافه کردم، حالا براتون توضیح دادم من مشاوره‌مو فعلا برای اون پروژه قطع کردم، ولی انقدر تعدادش داشت زیاد میشد که من باز دوباره ویدیو اخیرمو دیگه لینک مشاوره زیرش نذاشتم، چون واقعا نمیتونم جوابگو باشم. تعدادش زیاد میشه و من تایم آزاد ندارم و خب دوستم ندارم مثل این پزشکا هستم برای یه مادی وقت میدم، من برای همون هفته پیش رو وقت میدادم همیشه و اصلا هم از این دوست نداشتم. مثلا اگه مثلا طرف میخواست جلسه مشاورهشو بگیره سعی می‌کردم تو روز یه جا بگنجونم که این بنده خدا بتونه با من صحبت بکنه. خب بود آدم زیاد بود، پس قبولم دارن که میان مشاوره میگیرن دیگه، ولی اون هیتر هم هستش. منتها خب میره رو مخ آدم، هیچ کی نیستش بگه که من هیتر رو مخم نمیره، اصلا برام مهم نیست. برای منم مهمه، هنوزم بعد از این همه سال بعضی موقع بعضیشون یه چیزی میرسن رو مخ آدم میره، ولی دیگه به این نتیجه رسیدم که اصلا نباید جواب داد و ایگنور کن، چون ایگنور نکنی باز اعصاب خودت بیشتر خورد میشه. چون مواردی بوده همین تو ماهای اخیر من جواب دادم، طرف دوباره برگشته با لحن تندتر باز ادامه داده، چون اون هدفش اصلا اینه که بکوبتت که تو عصبی شی و تو حتی اگه منطقی هم بخوای بری جوابشو بدی قانعش کنی که آقا حق با تو نیست تو اینجا اشتباه میکنی، 2 تا فوش دیگه میذاره روش، باز دوباره بهت حمله میکنه. بهترین راه اینه که اصلا ایگنور کنی، جواب ندی، که بعد از این مدت طرف بیخیال میشه دیگه. آدم با دیوار حرف بزنه، خب دیوار جواب نمیده، خسته میشی میری دیگه. کاش خسته میشد. ببین اینی که میگی تعداد آدمایی که هوادارتن که خب بیشترن، قطعا بیشترن که ادامه میدیم دیگه و خب این کامیونیتی دور آدم هی بزرگتر میشه، ولی بی‌انصاف اون هیتره خیلی پیگیرتره. یعنی من فقط یه دونهشو برات مثال میزنم. یه دونه از آنتیکایی که من داشتم، این الان نزدیک 3.5 سال باهامه. خب 3.5 سال هست. اینکه میگی توجه نکنی میری با دیوار صحبت کنی، نه خیر، از دیوار این دقیقاً واکنشی که به دیوار نشون میدم و به اونم نشون میدم، ولی خیلی پیگیرتر از این حرفاست. میدونم که الان داره منو میبینه فعالیت رو بکنم شبم، ولی منم بهش سلام میکنم. یه کار عجیبی کرده بود. ببین تو بخوای ایمیل یه آدم رو پیدا بکنی، خب خیلی سخت رندوم بتونی پیدا کنی. دیدی میری توی جیمیل مثلا اسم و فامیلش شیر ببینی، مثلا وقتی که ایمیل رو درست مینویسی تمام میشه یه عکس پروفایلش میاد، یعنی خب درسته دیگه ایمیلش همینه، ولی خب ندونی که خیلی سخته. حالا من اسم و فامیلیم یه جوریه که کمی خاصه، آرش نلچگر اینا بغل هم دیگه، اصلا فامیلی من خیلی سخت پیدا میشه، بنابراین هر کی با این فامیلی باشه یه ارتباطی حتما به من داره. این اسم این رفته بود توی من، اینو اول اومد شروع میکرد، من تلگرام کانال تلگرام باز کرده بودم که کامنت بدن، اینگیجمنت داشته باشن، با هم صحبت کنن. من اونجا رو به هم میریخت، قشنگ به هم میریخت. بعد بستم اونجا رو، گفتم عطاشو به لقاش میبخشم، کسی نیاد اینجا، اصلا نمیخواد اینجا حرف بزنم، بیا با همون زیر یوتیوب صحبت کن، اونجا میتونم هاید بکنم که بقیه رو آزار و اذیت نکنی. این رفت نزدیک 4 ماه صبر کرد. به خاطر اینکه من بعد 4 ماه دوباره باز کردم. این 4 ماه بود، هنوزم هست بعد 3 سال خورده ای، و من هر ویدیویی میذارم یه دونه دیسلایک تضمینی داره. فرقی نمیکنه تو کدوم کانال میذارم. یعنی اون با من با پرژن پوئتری آشنا شده بود، الان فیوز هم میشناسه. من به محض اینکه اینجا پادکستمون که ریلیز میشه، الانم که داریم با هم صحبت میکنیم، یه دونه رو برات کنار گذاشته. فرقی نداره من چی میگم تو چی میگی، اون میاد کارشو میکنه. این 4 ماه اون موقع وقت گذاشت، صبر کرد تا من دوباره کامنت های تلگرام باز کنم. رفته بود توی جیمیل
فکر کن چقدر یه آدم میتونه عجیب و بیکار باشه. رفته بود توی جیمیل و این اونجایی که ایمیل مقصد رو شما میدی انواع اقسام ایمیل ها رو با اسم و فامیلی من تست کرده بود که ببینه کدومش رو وقتی کامل میکنه قبول میکنه عکس من میاد اون بغل. فکر کن چند ساعت وقت گذاشته پیدا کرده بود. خب و من تو اون عکس ایمیل خیلی قدیمیم داشتم سیگار میکشیدم، عکسش اینجوری بود. اونو پیدا کرد، عکسش رو دانلود کرد، بعد برد بزرگ کرد بعد وایساد 4 ماه تا من دوباره کامنت های تلگرام باز کردم. بلا فاصله که باز کردم 30 ثانیه نشد پیدا شد. اون عکس رو گذاشت کامنت کردم واسه گفت این که میاد راجع به شعر و ادبیات و نمیدونم اخلاق و حکمت صحبت میکنه اینه. این موقع میشینه سیگار میکشه. اصلا ببین باورت نمیشه، یعنی من با دهن باز مونده بودم که چطور ممکنه چه کار میکنی، چه جوری اینقدر ممارست داری که صبر میکنی اون آدمه رو سر بزنگاه. و خیلی رفتارشون برای من عجیبه. کسی که شروع به تولید محتوا میکنه باید آمادگی اینو داشته باشه. دوام خوب شد راجع به صحبت کردیم، چون من برکه میگردم امیر عباس به اولین کامنت منفی مال ازت میپرسم که چه جوری واکنش چی بود. من اولین کامنت منفی بد و بیرایی که گرفتم مثلا تقریبا 3 ماه بعد از شروع فعالیتم بود. یه نفر اومده بود کلا منو شسته بود، آویزون کرده بود، منتظر بود که من بیام بخونم و برم خوشم احتمالاً. و من باورت نمیشه 2 هفته خوردم زمین. من 2 هفته هیچی تولید نکردم، خاموش شدم کلا. واکنشت به اولین کامنت منفی چی بوده؟ ببین واقعیتش برای من آمادگی داشتم، من چون تو کتاب و اینا خونده بودم که به محضی که دیده بشی ترولا میان سمتت و باید پوسکلوف باشی با این قضیه بتونی مقابله کنی، واکنش نشون ندو اینا. ولی واقعیتش اولیاشو که دریافت کردم شوکه کننده بود، چون آدم احساس میکنه واسه چی آخه، مگه من چی گفتم، من چی کار کردم که یه همچین چیزی میگی. یکیش دقیقا همین جوری بود، طرف اومده 2 تا پاراگراف متن نوشته بود که نمیدونم میبینم حالم ازت به هم میخوره، من یه غلطی کردم روی یکی از ویدیوهای تو کلیک کردم، الان چپ و راست تو هوم پیج من هستی، نمیدونم با اون قیافه نمیدونم تصادفی، با اون لبخند کجت، نمیدونم با اون اداهای مصنوعی، هر چی از دهنش در اومده اونجا ردیف کرده بود. گفت نمیدونم چیکار کنم که دیگه تو رو نبینم و نمیدونم فلان و اینا. بعد من جواب اون رو دادم، گفتم که اگه یوتیوب بلد بودی ببینی میدیدی که بغل اون عکس من یه 3 نقطه است، رو اون میزنی نات اینترستد، دیگه منو نشونه تو نمیده. بعد منم راحت میشم که امثال تو رو زیر ویدیو خودم نداشته باشم. بعد تو بلاکش کردم به همون موقع که این کامنت رو دیدم، این جوابو دادم و پشت سرش طرفا بلاک کردم. ولی خب بود اینجوری میدیدم مثلا شوکه میشدم که واسه چی آخه، من که کار بدی نکردم، مثلا ویدیو ضبط کردم که یه کمکی کرده باشم. ولی خب تک و توک هم دیدم خیلیشون کم سن و سال بودن، یعنی یکی اومده و مثلا فوش داده بود به من، بعد زدم رفتم تو کانالش دیدم که سرجم 15 سالش باید باشه. یعنی من اگه مثل بابام زمان که بابام ازدواج کرده بود، مثلا بچه‌م از این 5 سال بزرگتر بود الان. نه هیتر من یه خانوم 30 ساله است. آره این الان اینجوری بود. بعد سر هم قضیه گفتم که مثلا من چی به این بگم، این مثلا کوچولوه، این در حدی که جوابم بخوام بدم نیستش. و از اون به بعد مدل اینجوریه که اگه طرف انتقاد بکنه، انتقادش تندم باشه، من پابلیش میکنم، مثلا پاک نمیکنم. ولی فحاشی خط قرمز، فحاشی بکنه درجا بلاک میکنم. بلاک هم که میکنی طرف متوجه نمیشه دیگه، خودش متوجه نمیشه که بلاک شده، فکر میکنه کامنتش بقیه هم میبینن، من کسی فوش بده فقط همین کارو میکنم. ولی انتقاد تندم که میکنن نه، میذارم باشه. و یه چیزی هم هست، خیلی وقتا تو انتقادهای تند یه حقیقت واقعی نهفته هست که در مورد شما صدق میکنه. مثلا طرف میاد میگه آقا خیلی معذرت میخوام چقدر زیر میزنی. خب واقعا من ویدیوی قدیمی رو نگاه میکنم زیادی کش داشت، چون بلد نبودم. خب میپذیرم، اینو میپذیرم، سعی میکنم که اینو درستش کنم. حالا ادبیاتش بد بوده این رو گفته، ولی مثلا زیر ویدیوی 5 دقیقه‌ای طرف میاد این کامنتو میذاره، میدونم که داره چرت میگه. یعنی واقعا من کشش ندادم. در شسته رفته ترین و کمترین حالت ممکن من الان دارم ویدیو ضبط میکنم و منتشر میکنم، مخصوصا اونا که با تلپرومپتر ضبط کرده بودم. اصلا هیچ پرتی نداشت، همش مفید بود و اطلاعات پشت سر هم میدادم. حتی بعضی هم کامنت میذاشتن که مگه دنبالت کردن انقدر تون داری حرف میزنی، آدم برعکس شده عقب بود میفته ازت. آره
ولی خب هستن دیگه. بهترین کار اینه که حالا یه همچین اتفاقی میفته شما هیترها رو که نادیده بگیری و بلاک کنی و پیشنهاد کنیم که کسی با اسم و فامیلش ایمیل درست نکنه، دردسر میشه. آقا واسه بعضی از اینا میشه یه کاری کردینی که گفتی، برای بعضیاش نمیشه. من مهمون داشتم تو همین فیوز، بعد جراح گوش و حلق و بینی، جراح زیبایی بود، بعد راجع به جراحی بینی داشتیم صحبت میکردیم. بعد یه سری آمار من ارائه دادم که خب آقا این چه وضعیتی تو خاورمیانه، اصلا جراحی زیبایی به ویژه جراحی بینی وحشتناک نسبت به بقیه جای دنیا. تو دنیا 10 الی 15% جراحی زیبایی بینی، توی مثلا خاورمیانه به ویژه ایران 40 تا 50%. و بعد از مهمون پرسیدم تو به عنوان جراح دلیل اینو چی میبینی؟ و دقیقا همون ثانیه رو ریپلای کرده یکی که داشت ویدیو رو میدید و به من گفت چرا دکتر میپرسی، دوام خودتو ببین میفهمی. من چه کاری برای این نمیتونم الان، خیلی دفعاً واحداً الان نمیتونم کاریش بکنم اگرم تو آف سایده. اگه برگردی عقب بازم همین کارو میکنی؟ آره، یه چیزایی به من داد، یه چیزایی از من گرفت. چیزی که به من داد به نظر من صحبت کردن بهتر بود. به نظر من ارائه دادن به هر شکلش توان آدمو بالا میبره. تو کار هر جا که شما بخوای بری، اصلا جای کار بکنی به عنوان کارمند، بهتر بتونی ارائه بدی، بهتر بتونی حرف بزنی جلویی. و من فکر کنم جلو دوربین اومدن و صحبت کردن تو این قضیه خیلی کمک میکنه به آدما که بتونن بهتر ارائه بدن و شخصیت بهتری از خودشون بتونن به نمایش بذارن برای هر پستی، هر جایی. این رو به من داد. کلا بحث آموزش رو من دوست دارم. آزادی عمل رو به من داده که من تایمم مال خودمه، یعنی من میتونم مثلا برنامه‌ریزی کنم. البته بهتم گفتم من تو زمان افتضاحم، یعنی این که دارم میگم خودم نمیتونم تا الان انجامش بدم که مثلا تو کل این 6 سال هیچ وقت نبوده که من بیش از یه هفته جلو باشم و ویدیویی مثلا برای 2 هفته آماده ضبط داشته باشم. من همون هفته ضبط کردم و منتشر کردم. ولی اگر بخوام واقعا مسافرتی جایی برم، این توان برای من هست که بیام فشار به خودم بیارم، مثلا ویدیوامو جلو ضبط کنم و به سفرم هم برسم، به امام خوش بگذره. اینم سر جای خودش هست. چیزی که ازم گرفت تخصص طراحی توسعه وب من بود. من بعد از که یوتیوبر شدم اون کار دیگه انجام ندادم و تو اون حوزه شما 6 ماه دور باشی عقب افتادی. من الان 5-6 سال انجامش ندادم. یعنی عملا الان اگه بخوام وارد شم بعد 1 سال دوباره مطالعه کنم. خیلی هم عوض شده تو اون حوزه دیگه الان که AI هم اومد، اصلا تخصص‌ها عوض شده. ولی الان امکان داره بعضی بپرسن که الان کارمندی برای درست شه، باز برمیگردی کارمندی. خیلی سخت شده برام این قضیه. وقتی کاری مثل یوتیوب رو انجام میدی، آدم دوست داره که این آزادی عمله رو داشته باشه، مگه اینکه اون شرایط دیگه خیلی ایدئال باشه بخوام مثلا بهش فکر کنم که برگردم کارمندی انجام بدم. الان اصلا متصور نیستم برای خودم که بخوام کار انجام بدم دوباره. به عنوان آخرین سوال میخوام ازت بپرسم، فکر میکنی با وجود AI آینده تولید محتوا به کدوم سمت میره؟ ببین، هوش مصنوعی من خیلی دنبال میکنم، ویدیوهاشم نگاه میکنم. بخوام صادق باشیم خیلی ها رو از کار بیکار میتونه بکنه، منتها من فکر نکنم به اون بدی باشه که حالا خیلی ها فکر میکنن. حوزه گرافیک رو الان داره تحت تاثیر قرار میده، خیلی کارا رو الان هوش مصنوعی میتونه انجام، اصلا اینترفیس برای شما میزنه، به تحویل میده. تو حوزه ادیت حتی وارد شده، شما بهش میدید میگرده یه سری تیکه ها رو که شما مکس داری توی جملات خودش برش میزنه، کلی تو تایم میندازت جلو. الان خود پریمیر یه سری برای هوش مصنوعی اضافه کردی، آبجکت هایی بتونی تو ویدیو حتی حذف بکنی، مثلا اون کاری که تو فتوشاپ میکرد شما بتونی اینورا انجام بدی تو نسخه بتاش کلی چیز جدید. همون کاری که تو فایرفلای میکنه دیگه، درسته؟ توی آره یه چیزایی مثل اونو، مثلا حتی بتونی ویدیو رو اکسپند کنی، مثلا خوش به هوش مصنوعی اون قسمتای اضافه شده چیزی اضافه بکنه. ولی فکر کنم که جایی که آخر همه هوش مصنوعی روش تاثیر بذاره کار یوتیوبه. من الان یه سوالی از شما بپرسم، شما میخوای بری یه گوشی موبایل بخری، ترجیح میدی بری ریویوی مثلا مارکس براونلی رو ببینی از MKBHD که بررسی محصولات رو انجام میده، یا بری یه کانالی که هوش مصنوعیه و یه کاراکتر هوش مصنوعیه و میاد ریویو محصول برات انجام میده؟ شما به کدوم اعتماد داری؟ اعتماد قاعدتاً دیتابیس هوش مصنوعی خیلی برای من دقیق تره، ولی هنوز حس این که از اون آدمی که تجربه بسیاری تو این کار داشته
تماشای اون ویدیو هنوز حس بهتری به من میده، ولی احتمالاً تو بلند مدت سمت اون نخواهم رفت، به هوش مصنوعی تکیه خواهم کرد. خب الان یه سوالی، یه کسی مثل مارکوس براونلی معروف به این که تو کامیونیتی آدم صادقیه، بارها تو ویدیوش گفته که به من پیشنهادای مثلا 6 رقمی دادن به دلار که بیام مثلا یه محصولی از درآمدش خوب بگم، هم شرکت‌های معروف مثل سامسونگ و اپل و اینا، و من نپذیرفتم و این اعتبار رو برای خودش خریده. شما از کجا میدونی اون مجموعه که با هوش مصنوعی داره ویدیو درست میکنه این صداقت رو داره؟ یعنی شما این رو میتونی مطمئن باشی؟ نه خب اینجوری بخوایم نگاه بکنیم که اگر بخوایم این شکل نگاه بکنیم که باید ببینیم تحلیلی که اون دیتابیس هم داره میکنه بر اساس دیتایی که از خود ما گرفته و ممکنه بخشش غلط باشه. داریم راجع به زمانی صحبت میکنیم که احتمالاً سولوشن ایجاد شده برای اینکه فکت سنجی بکنه. من تا اون موقع دنبال همچین چیزی نمیرم. من الانم اگر دیتایی بخوام بگیرم از هوش مصنوعی هنوز کماکان ریچکش میکنم با منابع دیگری، به خاطر اینکه هنوز تو خیلی چیزا دقیق نیست، ولی فکر میکنم میرسه به اون نقطه. ببین الان داری راجع به این موضوع صحبت میکنی، ما چند وقت دیگه میرسیم به این نقطه که شما کانتنت رو داری میبینی، یکی داره اونجا صحبت میکنه که اصلا نیست کلا، و ممکنه یه سری چیزی به شما ارائه بده و اون کاراکتری هم که داری میبینی نباشه. من فکر میکنم سولوشن ایجاد میشه برای فکت چک کردن که شما چه کانتنتی، یعنی چه کانتنتی منبع دقیقی داره. اگه به این نقطه برسه من اعتماد میکنم به این که برم از AI استفاده بکنم که فکت رو میسنجه و از همه جوانب بهش نگاه میکنه، چون احساس میکنم آینده این مسیره. ولی کماکان حس این که بدونم یه نفر این کارو داره برام میکنه، یعنی اون کسی که میبینم خودش این کارو کرده، حس دلپذیرتری کماکان برام داره. هنوز اعتماد کامل ندارم به هر دیتایی که از AI میگیرم، ولی میدونم که در طولانی مدت، نه حتی خیلی، شاید در کوتاه مدت میرسیم به اون نقطه که در مورد هوش مصنوعی الان ما داریم. اتفاقا همین چند روزش من تو توییتر دیدم که یه شرکتی اومده مدل ساخته شبیه آدم و 2 تا ویدیو گذاشته، یکیش واقعیه یکی با هوش مصنوعی با یه کاراکتر یه خانم. شما نمیتونی تشخیص بدی کدوم هوش مصنوعی کدوم واقعی است. یعنی انقدر دقیق در میاره که کاراکتر عین کاراکتر واقعیه ولی یکیش هوش مصنوعی. من هر چقدر نگاه کردم مخصوصا رو انگشتاش دقیق شدم، چون یکی از چیزایی که هوش مصنوعی توش ضعیفه انگشتاست. آره من هی رو انگشتاشم دقیق شدم، از رو انگشتام نتونستم متوجه شم کدوم واقعیه کدوم مثلا هوش مصنوعی جنریت شده. سر همین قضیه واقعا میرسه به جایی که سخت باشه و همین الانم تقریبا داره به شکل قانون در میاد. تمام سرویس دهنده هایی که یه همچین امکانی برای شما فراهم میکنن باید یه جوری تو خود فایل این رو امبد بکنن که این با هوش مصنوعی جنریت شده و مجموعه مثلا یوتیوب اینا میفهمه که این با هوش مصنوعی ساخته شده. حتی اگه شما خودت هم نگی یه اثر انگشتی داره که از روی میفهمه که اینو فلان مدل هوش مصنوعی فلان کمپانی ساخته. حالا شاید راههایی برای دور زدنش هم بعداً باشه، نمیدونم. طبیعتاً راه فرار برای همه بالاخره پیدا میشه. شاید مثلا مدلای کسانی بسازن اوپن سورس که این سیگنچر رو نداشته باشه و طرف بتونه دور بزنه این قضیه رو. ولی فکر کنم چند وقت پیش یه مقاله خوندم که همین سوال از خیلی از آدما پرسیده بودن که اگه قرار باشه بین هوش مصنوعی انسان برای بررسی یه محصولی چیزی شما انتخاب کنید کدوم رو انتخاب میکنید، درصد قابل توجهی گفته بودن انسان. ما اعتمادمون به انسان بیشتر، یعنی یه خورده دید منفی به هوش مصنوعی و اینکه امکان داره صداقت نداشته باشه و اینا وجود داشته باشه. در مورد اون قضیه که گفتی هوش مصنوعی اشتباه زیاد داره، حق شماست. مثلا میگن هالوسینیت میکنه، فارسی چی چت میزنه، داده ها رو استنتاج اشتباه داره و داده های غلط میده و حتما شما باید فکت چک بکنید. حتی آخرین مدل چت جی پی تی هم فکر کنم اووانه، اونم هالوسینیشن داره. اصلا این تأکیدی که داره که حتما به شما جواب بده، حال کسی استفاده میکنه اگه خیلی استفاده کرده باشه با این موضوع در تماس بوده، تأکید داره که شما به هر حال هر چی که میپرسی یه پاسخ بهت بده و این رو در خلاصه ترین حالت ممکن میده و خیلی اوقات پاسخش به پیش زمینه‌ای که شما در سوال بهش میدی مربوطه، نه به حقیقت. بنابراین هنوز خیلی کار داره تا به اون نقطه برسه که کاملا قابل اعتماد بشه. ولی یه بخشی از اون ماجرای عدم اعتمادی هم که میگی به خاطر ترسیه که اساساً بشر از تکنولوژی جدید داره. یعنی بشر دلش میخواد که کنترل بکنه، کنترل دستش باشه، عاملیت داشته باشه. اگر این عاملیت از دستش خارج بشه دافعه ایجاد میکنه براش و این دافعه رو به روش‌های مختلفی نشون میده. یکی از این روش‌ها میتونه همین باشه
که معنی عدم اعتماد میده، ولی من بعید میدونم چاره‌ای داشته باشیم که در آینده دیگه نمیخوام بگم بلند مدت، فکر می‌کنم در کوتاه مدت لاجرم به این سمت میریم و فکر می‌کنم سولوشن هایی هم براش ایجاد میشه که یه مقداری قابل اطمینان تر باشه از جانب انسان. از فقط یه چیزی من این وسط اضافه کنم در مورد هوش مصنوعی. بعضی فکر میکنم هوش مصنوعی کارشون رو ازشون میگیره. من فکر میکنم که هوش مصنوعی کار اونایی رو میگیره که با هوش مصنوعی آشنا نمیشن الان. بله. شما اگر الان خودتو با هوش مصنوعی آشنا بکنی، اتفاقا کارتو بسیار بسیار سریعتر میکنه. چت جی پی تی واقعا به من کمک میکنه تو خیلی از حوزه ها که بتونم کارمو سریعتر انجام بدم. الان یه مدلی همین پریشبا کلاود فکر کنم نسخه 3.5 سانتش اومده، اولین مدلیه که اینتراکشن با کامپیوتر هم تونسته بگیری، یعنی براش فراهم کردن که مثلا شما بهش بگو که این داده رو تو فلان فرم پر بکن، از صفحه نمایش مثلا اسکرین شات میگیره، بعد فیلدها رو شناسایی میکنه با اون قابلیت خودش، موس رو مثلا میبره رو اونجا، روش کلیک میکنه، اون داده رو کپی پیست میکنه، یعنی فرم برات پر میکنه، کار انجام میده برات. خب واقعا یه روزی میاد که شما بیرول نیاز دارید، 2 تا دکمه میزنید، 2 تا پرامپت مینویسی، بیرول کاملا مرتبط دریافت میکنه که برای این بعد میشستی ساعت‌ها تو سایت‌های مختلف دنبال بیرول میگشتی که توی ویدیو استفاده بکنی. توی نوشتن اسکریپت کلی میتونه بهت کمک بکنه، تو زمان صرفه جویی بکنه، توی ادیت میتونه بهت کمک بکنه، تو درست کردن تامنیل میتونه بهت کمک بکنه. کاری که قبلا ازت مثلا فرضاً 2 روز 3 روز زمان میگرفت و مثلا توی یه نصف روز، نهایت یه روز برای جمعش میکنه. این چیز بدی نیست، ولی اگه کسی باهاش آشنا نباشه، من فکر کنم اونایی که کار رو از دست میدن اول این جماعت باشن که الان خودشون رو هوش مصنوعی آشنا نمیکنن. اصلا چاره‌ای هم نیست. یعنی یه مقداری بریم جلوتر، اتفاقا توی اپیزود قبلی با کامبیز اخباری داشتم راجع به صحبت می‌کردم که ما لاجرم احتمالاً چندی بعد احتمال داره حتی به نسل من و تو برسه. امیر عباس، ما خودمون وصل میشیم به اینترنت، خود ما، یعنی با چیپ زندگی ممکنه بکنیم و وصل شیم به اینترنت. و این میفهمم که یه نقطه پیکی در پیشرفت تکنولوژیه، ولی باید خودمون رو بهش برسونیم. درست میگی، چون توی هر حوزه بدیهایی داره، یعنی ترس‌هایی ممکنه برای کسی که تخصص نداره یا به این سمت نرفته، گرایش نداشته تا حالا داشته باشه، ولی از یه سمتی هم یه خوبیای جذابی داره. قدرت خلاقیت به همه میده، حتی کسی که تخصص ویژه‌ای نداره. الان که من دارم باهات صحبت میکنم، یک بخش عظیمی از فرایند این پادکست رو من با AI انجام میدم که اگر نبود احتمالاً دو تا کارمند دیگه باید میداشتم بابتش، ولی AI بر من انجام میده، وقت آزادتر میکنه، خلاقیت شما رو بیشتر میکنه. مثلا یه گرافیست، راجع به گرافیست صحبت کردی، خب الان وقتش آزادتره و تازه میتونه خلاقیتش رو بروز بده در کسری از ثانیه. حالا تخصص پرامپت نویسی برای یه گرافیست مهم میشه و اگه بهش بتونه دسترسی پیدا بکنه، تو واقعا میتونه گرافیست خیلی موفق تری هم بشه. من یه ویدیو دیدم، یه واژه‌ای به کار برد، حالا دقیقاً عین عبارتشو یادم نمیاد، فکر کنم گفتش که هوش مصنوعی کاری که الان داره انجام میده اینی که خیلی از چیزها رو، تخصص رو داره دموکراتایز میکنه. یعنی شما حتی اگه تخصصی هم توی حوزه‌ای نداری، یه آدم معمولی اگر ایده خوب داره، دیگه لنگ این نیستش کسی بیاد براش سایت بسازه، کسی بیاد فلان کارو براش انجام بده. ایده نو داشته باشه، هوش مصنوعی کلی کارو برات انجام میده که حداقل بتونی یه محصول اولیه رو بسازی. حالا شاید کامل نباشه، شاید پرفورمنسش خوب نباشه، ولی یه چیزی که بقیه بتونن ازش استفاده کنن رو بهت کمک میکنه بسازی. و این حتی توی اون ویدیو تحلیلش این بود که از نظر اون آدمی که ویدیو رو درست کرده بود، که تا حدی من باش موافقم، گفت در حد مثلا اختراع چرخ یا اختراع دستگاه چاپ تو عصر جدید این تکنولوژی واقعا در سطح اونا هست و واقعا میتونه قضیه رو به سمتی ببره که شما یه سری کارهایی که یه موقعی اصلا در توانت نبود. مثالی که زده بود همین بود، گفت که از دلایلی که تو قرون وسطا مثلا علم زیاد پیشرفت نکرده بود، به خاطر اینکه تمام کتابا رو باید دست‌نویس می‌نوشتن. کسایی هم که سواد داشتن اکثرا کشیش بودن، توی کلیسا بودن و تعداد دست‌نویس کتابا کم بود. به خاطر همین بود که علم توی دسترس فقط نجیب زاده ها بود. آدم معمولی ها نمیتونستن کتاب داشته باشن که یاد بگیرن و دستگاه چاپ این مشکل رو، علم رو در اختیار آدم معمولی ها قرار داد که همه بتونن سواد داشته باشن. و هوش مصنوعی الان داره تو حوزه فنی هم همین کارو میکنه. شما الان یه سایت بخوای بسازی، هنوز به اون مرحله نرسیدیم ما،
فرض بگیم که مثلا تا 5 سال دیگه برسیم، شما الان یه سایت خوب بخوای برای خودت درست بکنی که مثلا یه فرایند پیشرفته‌ای توش باشه، همین الان باید مثلا تومن باید 100 میلیون تومان حداقل بابتش هزینه کنی. حداقل 100 میلیون تومان. خب الان هوش مصنوعی اگه مثلا این تمام باشه که شما پروسه رو براش توضیح بدی که من یه همین چیزی نیاز دارم و کدش رو برات بنویسه، همین الانم میتونه بنویسه، منتها باید حتما روش نظارت باشه، یعنی شما کد نویسی بلد باشی بتونی نظارت کنی کاش. ولی من فکر کنم تا 5 سال آینده برسیم به اونجا که شما ایده داری میگی اون برات کدش رو مینویسه، حداقل یه اصطلاح میگم مینیمم وایبل پروداکت میگن حداقل محصول قابل استفاده رو برات میتونه بسازه و اصلا شروع کنی باش کار کردن، حالا 2000 برات بیاد و بعد آدم متخصص استخدام کنی که اون کار رو برات به یه سطح بالاتری برسونه. با همه مهمونایی که یه جوری به تکنولوژی وصل میشن این بحث رو مطرح میکنم، این یه سوال واحد رو میپرسم. از هوش مصنوعی اگر به خودآگاهی برسه میترسی؟ هنوز نرسیده و واقعا هم نمیدونیم چه اتفاقی بیفته. همین الان هم شاید جالب باشه تمام این هوش مصنوعی ها رو توی سندباکس میذارن که دسترسی حالا به همه چی نداشته باشه. الان هم واقعا خودآگاهی نداره، داده هایی که به شما میده بر اساس آمار و اینجور چیزاست، یعنی با مقایسه و داده های آماری میگه که این جواب مناسب تره. اگر به این توان برسه که بتونه تصمیم بگیره که چی کار بکنه و چی کار نکنه، واقعا قضیه خود ترسناک میشه. نمیدونم تو اون شرط باید قرار بگیریم که چه اتفاقی میفته، ولی بخوایم اینجوری بهش نگاه بکنیم در حالت عادی به نظرم چیز ترسناکی باشه. داستان علمی تخیلی هم اگر دنبال بکنی و اصلا تو حوزه سایفای باشی، دید تمام کسانی که از قدیم داستان می نوشتن توی این حوزه همه دید منفی داشتن که اگه هوش مصنوعی به این قدرت برسه، به خود ادراکی برسه، وضعیت بر ما شاید خیلی قشنگ نباشه و اگه نتونیم کنترلش کنیم. من که مخاطب متوجهش بشه، البته میدونم مخاطبی که تو رو پیگیری میکنه به این مسائل واقفه، ولی الان AI احساس رو برای شما شبیه سازی میکنه. یعنی اگر ازش بخواید با یه لحنی با شما صحبت بکنه با اون لحن صحبت میکنه، ولی درکی از اون لحن نداره. اون لحن رو برای شما شبیه سازی میکنه. یک توضیحی راجع به خودش میتونه به شما بده که چیه، چه جور باتیه، از چه دیتابیسی استفاده میکنه، ولی خودآگاهی نداره که خودش بتونه تصمیم بگیره. و فقط میخوام بدونم، برای همین این ایفو گذاشتم پشتش، به نظرت میرسه به این نقطه یا نه؟ والا به نظر من میرسه اول آخرش. انقدر رشدش سریع اتفاق افتاد توی 4-5 سال گذشته، من فکر کنم تا 10-15 سال آینده شاید برسیم به این نقطه. فکر کنم سم آلتمن همینو گفته بود، یه عددی اعلام که گفت 10 یا 15 سال دیگه احتمالاً ما به این نقطه برسیم که هوش مصنوعی داشته باشیم. برآورد ایشون بود، خب تخصصش تو این حوزه خیلی بالاتره. اگر برسه خب قضیه خطرناک میشه. امیدوارم تا اون موقع سولوشنی براش پیدا بشه، چون خیلی دور از تصور نیست با این فرمونی که داره میره جلو. اینکه بشه تو چارچوب نگهش داشت همه جوره خیلی خیلی دشواره. یعنی من احتمال اینکه نتونه از این چارچوب فرار بکنه رو خیلی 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 کم میدونم. ولی فکر میکنم که بشر اون موقع خودش رو متصل کرده به AI. یعنی بشر سازوکار مادیش رو یه مقدار دستخوش تغییر کرده، با دنیای بیرون ارتباط فیزیکی هم برقرار کرده. من ازت سپاسگزاری میکنم، هم بابت اینکه وقت تو به ویدیوکست فیوز دادی. میون کلامت گفتی، ازت پرسیدم که آیا برگردی عقب این کارو میکنی یا نه، گفتی آره، چون خیلی چیزا به من داده. به منم خیلی چیزا داده و آدمای توش تاثیرگذار بودن، از اسپانسر عزیزی که من کمک کرد، از کسایی که ازشون ایده گرفتم و خودت یکیشون بودی. بازم ازت تشکر میکنم. سهم بسزایی توی کامیونیتی یوتیوب فارسی داری و امیدوارم کسایی که کانتنت تو میبینن اگه قصد تولید محتوا دارن، من به عنوان درخواست صمیمانه مطرح میکنم که اگر ورود میکنن به این کامیونیتی به فکر رشدش هم باشن و سعی بکنن کانتنتی تولید بکنن که اگه با مخاطبشون مواجه شدن و احساس کردن که این مخاطب سالیان درازی وقت گذاشته و این کانتنت رو دیده، دفاع بتونن بکنن از چیزی که تولید میکنن. من سوالات بسیاری ازت پرسیدم امیر عباس جان. اگه موضوعی هست که دلت میخواد مطرح بکنی ولی من نپرسیدم، در خدمتم.
زنده باشید. مورد خاصی نیست. من از شما تشکر میکنم، تایم در اختیار من قرار دادی که بتونم بیام تو این برنامه باشم، با هم دیگه صحبت داشته باشیم. همونطور که بهتم گفتم تو صحبت قبلی اون موقع که پرشین پوتری راه انداختی من دیدم کانال رو. خب سال اول کامیونیتی کوچیک‌تر بود و حقیقت چه بخوای موقعی که اولین ویدیو رو ازت دیدم خودم مردد بودم که این محتوا رو کسی تو یوتیوب فارسی نگاه میکنه و بعد از اینکه تونستی باهاتش بازدید بگیری خیلی خوشحال شدم. دیدم که واقعا هستن کسانی که به این قضیه علاقه دارن و هنوز ادبیات و اینجور چیزا براشون مهم هست. داریم سایت گنجور هم احتمالاً دیده باشی، خیلی ها هستن اونجا کامنت میذارن، بحثای جدی زیرش هست، آدم فکر نمیکنه که الان هستن کسانی که دنبال این قضیه، ولی واقعا هستن. من خودم مثل شما میبینم کسی میاد کار جدی انجام میده و سعی میکنه که یه حرکت مثبتی انجام بده، من خودم واقعا لذت میبرم، برات آرزوی موفقیت میکنم، هم توی این کانالت، هم تو اون کانالت، هم هر کار دیگه‌ای که بعد از این راه اندازی کردی. سپاس از مهرت، ممنونم ازت که وقت تو به ویدیوکست فیوز دادی. امیدوارم که شما هم لذت برده باشید، تونسته باشیم چیزی به شما اضافه بکنیم. فیوز 14 هفته بعد در خدمتتونم.